بینندگان عزیز، با سلام خدمت شما و با این امید که تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی رو که امروز دوشنبه هفتم ماه سپتامبر سال 2015 میلادی برابر با 16 شهریور ماه 1394 با هم هستیم، اوقات بهتری داشته باشید. بله، حتما شمایی که در آمریکا زندگی میکنید تعجب میکنید که این سوربی روز کارگر هم تعطیل نیست و امروز هم کار میکنه. تصمیم گرفته بودیم که یک روزی به قول آمریکایی‌ها آف بگیریم، از کار استراحت و بریم تنی به آب بزنیم، استخری و جنگلی و پارکی، ولی نشد. دلیلش این بود که در چند روز گذشته ما متوجه شدیم که سیستم ما گاهی وقتی آف میشه، یعنی خاموش میشه، و ممنونم از دوستانی که لطف کردن، تماس گرفتن و به ما خبر میدادن. و ما هم اینجا سه قسمت هست کارها، یکیش که قسمت کاری خودمون کامپیوترها هست و دوربین و اینها، یکیش اون قسمتی که ارسال میکنیم به یه شرکتی و این ارسال کردن توسط یک شرکتی به نام کاکس که بهش ISP هم میگن، اینترنت سرویس پرووایدر، انجام میشه. قسمت سومش وقتی که ما خمیر درست کردیم و نون رو پختیم، اون که باید بیاره در منزل شما، به اصطلاح اونی که پخش میکنه این رو، و وقتی که اشکالی پیش میاد ما باید ببینیم از کجا هست. به قول آمریکایی ها میگن ترابل شوتینگ. تو ایران وقتی ما در کار برق بودیم میگفتیم ایبیابی، و برای ایبیابی کردن قسمت قسمت میکنیم. ما قسمت اول رو دو سه روز حسابی چک کردیم، دیدیم الحمدلله اشکالی داخلش نیست. به قسمت دوم کاکس بیزینس زنگ زدیم، گفتیم که به قول خودتون پاکت لاس داریم، گاهی وقتی هر از 17-18 ساعت اینها قطع میشه و سیستم اینها هم اینجوری نیست که خودش اتوماتیک وصل بشه، باید من بیام اینجا یا یکی باشه اینجا که وصلش کنم. گفتن خب 72 ساعت مانیتور میکنیم. مانیتور یعنی زیر نظر میگیریم، نگاه میکنیم اینها، و یه دستگاه میذارن که اون به اصطلاح میگن پینگ، پینگ موج میفرسته و میگیره، موج میفرسته میگیره، و وقتی میگن 72 ساعت، 72 ساعت این کار رو انجام میدن تا ببینن درست. اون شرکت گفت که ما 72 ساعت امروز صبح انجام دادیم و شما اشکالی از اینترنت نیست اینجا. خب قسمت اولم که اشکالی از استودیوی خودمون نبود، رفتیم سراغ سومی، یعنی اون کسی که این ویدیو رو که ما درست میکنیم و کاکس هم میفرسته براشون، اونها میگیرن و پخش میکنن برای شما، چون ما همچین سروری نداریم، اون سروری نقل چند هزار دلار. خلاصه اونها گفتن که ما هم نگاه میکنیم. اگه یکم من امروز آهسته صحبت میکنم، دلیلش اینه که اینجا تعطیلیه و خودم هم حقیقتش فکر میکردم شاید برنامه نذارم، شاید اول برنامه بیام بگم سلام و بریم یه ساعت و نیم ویدیوهایی رو که به روز زحمت کشیده فرستاده با هم نگاه کنیم. اونم یه مشکلی گیر افتاد و اتفاقا امروز بهروز همین ماجرای ویدیو استریمینگ هم به این نتیجه رسیدن که ویدیوهایی رو که ما از روی یوتیوب میگیریم، بعضی از اینها یه پروگرام هایی داخلش میذارن که اونها، والا اسمش رو ویروس نمیذاریم، ولی سیستم رو خاموش میکنه. دلیلش هم اینه که اونها هم حق دارن، میگه آقا من این ویدیو رو گذاشتم روی یوتیوب که 1000 نفر بیان اینجا و 1000 تا 2 سنت 2 دلار گیر من بیاد، تو یه بیمروت میای اینجا اینو ضبط میکنی میذاری روی سیستم تلویزیون خودت، اگه 1000 نفر 100,000 نفر هم بیان ببینن، هیچ 2 سنتی گیر ما نمیاد. آخرالامر این ماجرا که همش دوربر پول میچرخه و به قول معروف بیمایه فطیر. در رابطه با پول و بیمایه فطیر است و اینها، امروز با یک صحبت میکردم، گفت شما، اولا زنگ زد به قول آمریکایی‌ها شاک شد، سورپرایز شد، شوکه شده بود.
که من امروز اینجا هستم، گفتم که هستم، بفرمایید. گفت که این کامپیوتر ایشون تلویزیون مردم را نمیگیره و گفت شما چون توی ویدیو گفتی و من روی یوتیوب شنیدم، اگر میتونی کمکم کن تا نصبش کنم. کمک کردیم و نصب کردیم و اینها. بعد خندید گفت حتما یک شغل پردرآمدی امروز داشتی که وایسادی اینجا. گفتم بله، امروز من دو برابر حقوق میگیرم، فقط تنها اشکالی که هست حقوق ما اینجا صفره، دو برابر صفرم میشه صفر. همچنین که این رو گفتم و آمدم سراغ ایمیل هام، دیدم یکی از دوستان که همیشه ما رو یاری کرده گفت که من $200 برای شما فرستادم. از این دوستمون ممنون و متشکر. چون باز در رابطه با پول هست، اجازه بدید تا یک بار دیگه به دوستان بگم که خیلی خوشحالم که شماها برنامه های آقای دکتر نصر احمدی، آقای دکتر افشارها، اینها مورد توجهتون قرار گرفته. ولی حقیقتش اینه که من اینجا نمیتونم فقط با به به، چه چه، خسته نباشید، دست شما درد نکنه زندگی کنم. و اون دوستان هم که میان خب زحمت میکشن، وقت میذارن. حقیقتش ضمن این که ما رومون نمیشه، ولی باز هم با پررویی به اون بنده خداها میگیم که شماها مثل معلمی که میره به بچه ها درس میده و اون بچه ها هم میخوان فرار کنن از سر کلاس و هم نمیخوان بیان، میخوان برن تو مزرعه کار کنن، اینها شما باید شکلات و آدام سونمین و آب نبات و قلم و خودکارم بگیری بیای. این شکلات و آدام صاحب نبات و قلم خودکار برای تلویزیون مردم چیزی نیست جز اینکه شما هم در به اصطلاح به دوش کشیدن هزینه های ما با ما باشید. حالا این دوستان خب خیلی هاشون قبول میکنن و میپردازن یه چیزی، خیلی هاشون میگن نه آقا دیگه نمیشه، ما هم وقتمون رو بدیم، هم پولمون رو بدیم و اینها، و به اصطلاح میرن دنبال کارشون که اون هم آزاد هستن و چی میگن به اصطلاح بگید دیگه صلاح مملکت خیش خسروان دانند. ضمناً فکر کنم امروز اونایی هم که از یو استریم ما رو یعنی صدای ما رو میشنیدن میتونن تصویر ما رو ببینن. چیزی که هست اینجا یک علامتی هست، چون این اون قسمت دو تا وید بلاستر مجبور بودم روشن کنم، یکیش اونی هست که ما به عنوان آزمایش داریم استفاده میکنیم، ولی اونی که از تلویزیون مردم میبینید و اینها اونی که $1,100 پول دادیم و دیگه این مارک یا وادر مارک رو از روش برداشتن. باز هم همش نقل پول. برگردیم دوباره سراغ آقای دکتر نصر احمدی. امروز که هفتم این ماه هست، تا امروز به اصطلاح کسی برنامه های این ماه ایشون رو سپورت نکرده و اسپانسر نشده. اون دوستی هم که قبلا دو ماه اسپانسر شده بود گفت دیگه خب من سهم خودم رو دادم و منتظرم که دیگران بیان کمک کنن اینها. آقای احمدی هم که به جای این که بره دنبال یک آدم حسابی، وقتش رو با یه آدم کلاش عوضی هی تلف کرد و هی ما بهش گفتیم آقا حرف ما رو گوش کن، ما داریم 18 سال این کار رو میکنیم، این آقا داره شما رو اذیت میکنه، وقتی شما رو میگیره شما ما رو اذیت میکنی وقتی ما رو میگیری. در صورت اگر مایل هستید چهارشنبه آقای دکتر نصر احمدی با ما باشند و صحبت کنن، لطف کنید تماس بگیرید با خود ایشون 818-201-57-79 ازشون بپرسید آدرسشون کجاست، براشون چکی بفرستید، پولی حواله کنید تا ایشون هم بیاد و در هزینه های مردم تیوی ما رو کمک کنه و برنامه ها رو بذاریم. اگر حمایتی نرسه ما مجبوریم که برنامه های ایشون رو هم مثل هزاران برنامه دیگه که آمدن با شور و هیجان و رفتند ایشون رو هم به اصطلاح قطع کن. و اما روز کارگر مبارک باشه، اینجا بهش میگن لیبر دی. و جالبه اتفاقا جمعه با یک دوستی میخوام صحبت کنم که در رابطه با تاریخ و اینها ایشون خیلی میدونه، ازش پرسیدم خب این که من و شما هی میگیم بریم دنبال تاریخ، هر کسی تاریخ خودش رو ندونه چنین و چنان، این آمریکا که مثلا تاریخی نداره
الان بهترین کشور دنیاست، همه خودشونو به کشتن میدن تا برسن اینجا. ایشون گفت که ولی یادتون باشه که همین کشور داره برای خودش تاریخ درست میکنه، روز استقلال، روز نمیدونم چی میگن، هی روز قدردانی از اونهایی که در راه این کشور جونشون رو از دست دادن، مموریال دی، همین روز لیبر دی رو، روز کارگر رو نمیاد 11 اردیبهشت یا اول می قبول کنه با دنیا، برای خودش یه چیز جدیدی رو انداخته. ولی چیزی که دیروز دانه من متوجه شدم تو تلویزیون‌های آمریکایی، دیدم اینها یه جورای لیبر دی رو با مموریال دی دارن عوضی میگیرن و همش راجع به پرچم آمریکا و آمریکا و اینها هست و صحبتی از کار و کارگر و ظلمی که به این گروه میشه چه در آمریکا چه در دنیا من نشنیدم. شما اگه شنیدید بفرمایید و توضیح بدید. فرمودن شما و توضیح دادن شما در تلویزیون مردم خیلی ساده است. شما تماس میگیرید، پیام میذارید، میگید که من در رابطه با روز کارگر میخوام بگم بله اینجا هم خیلی قدردانی میکنن، مثلا در شهری که من هستم اسم ببرید، برنامه گذاشتن، 1000 کارگر آمدن اینجا، نمیدونم چنین شد و چنان شد. ولی متاسفانه ما میبینیم پیام هایی که میگیریم بیشتر به این صورته. اجازه بدید من این پیام رو برای شما بذارم. حقیقتش من یه چند دقیقه مونده بودم که خدایا مگر میشه ما ایرانی ها اینقدر بیدقت شده باشیم. بشنویم من در حین که این بیننده صحبت میکنه، اگر بتونم منم نظر خودم رو میگم. خیلی هم پیام کوتاهی هست، 20 ثانیه است. بله بشنوی. الو تلویزیون پارس، خواهش میکنم من تلفن آقای الو تلویزیون پارس، به تلویزیون مردم زنگ زدن میگن تلویزیون پارس، جالبتر میشه یکم صبر کنید. باقری رو میخوام برای اینکه تلفن کنم، من تلفن آقای باقری رو میخوام تلفن آقای باقری رو که در کانال 1 تلویزیون شهرام همایون کار میکنه، به خیال خودش این دوستمون زنگ زده به تلفن تلویزیون پارس از اونها میخواد تا بعد چی؟ اینکه سفارش GLV بدم. تلفن من هست 300. تا میخوان سفارش یه باکسی بدن که GLV ما یه مدت آگهیشون رو گذاشتیم، مجانی برایشون تبلیغ کردیم، چندین نفر از شماها زنگ زدید به ما، ما فرستادیم برای اون آقای خانم لیلا لاجوردی اگه اشتباه نکنم، گفتیم با این دوستان تماس بگیرید و فکر میکردیم که خب اینها که دیگه بهایی هستن، باکس رو که میفروشن کمیسیون ما رو هم قشنگ میفرستن. بعد از یه چند مدت که گذشت دیدیم هیچ خبری از کمیسیون نیست و یعنی اینجوری به اصطلاح تظاهر کردن که همه اینها زنگ زدن ولی باکس نخریدن از ما. شما اینو داشته باشید. ولی همونایی که زنگ زده بودن به ما، ما اونا رو منتقل کردیم به GL باکس، بعدن هر وقت GL باکسشون اشکال پیدا میکرد دوباره به ما زنگ میزدن که آقا امروز اینجوری شده. من میگفتم اینا که گفتن شما نگرفتی، گفت آقا همون روز ما زنگ زدیم و گرفتیم و اینها. خلاصه کارمون خیلی خرابه. دوست نازنین یک کم دقت، شما به تلویزیون مردم زنگ زدی میگی الو تلویزیون پارس، خواهش میکنم، وقتی کسی صحبت نکرده هنوز خواهش میکنم یعنی چی؟ شماره تلفن آقای باقری رو میخوام برای کانال نمیدونم GL باکس. خلاصه شما باشید چی میگی؟ من یعنی انقدر نمیخوام بگم عصبانی شدم، ولی حتی به خودم اجازه ندادم زنگ بزنم به یه همچین بیننده‌ای که انقدر بی‌دقته، چون اگه زنگ بزنم دفعه دیگه هم همین کارو میکنه و نمیدونم شما نظرتون چیه. این هم از این ماجرای تلفن. وقتی گفتم که میتونید به ما تلفن بزنید، لطفاً تلفن‌های اینجوری رو بذارید برای همون تلویزیون‌های دیگه. و اما دوستمون از آقای گاندی عکس ها و نوشته هایی رو فرستاده بود، یکیش جالب تر از همش بود و اون این بود که میگه من نباید چیزی باشم که تو میخوایی، تویی که تو از من میسازی باید دیگه شخصی که تو از من میسازی آرزوهایت و یا کمبودهایت هستن.
امروز با یه آقای به نام دکتر علیرضا آثار، اگر اشتباه نکنم همشهری ما هم باید باشن، شیرازی باشن، ایشون داشتیم با هم کلکل میکردیم. آمده بودن زیر اون ماجرای مجاهدین که خانم شیرین نریمان دیگه واقعا شستشوی مغزی شده بودن رو، اینها رو به حد کمال رسونده بود و در این ویدیو صحبت میکرد. یا آقای استاد دانشگاه و محققی هم با منطق میگفت آقا طبق نوشته خود شما سازمان مجاهدین شما این بودید، حالا این عمل میکنید، کدومش درسته؟ این درسته یا این درسته؟ کدوم شما بندازیم سطلاش؟ و آقای علیرضا از آثار نوشته بود که آقای سوربی اینها که مال این ویدیو که مال عهد دقیانوس است به چه درد ما میخورد؟ ضمناً ایشون ادعا کرده که مجاهدین رو 40 سال هست که میشناسه و مجاهدین خائنن، بدکارن، فلانن، بیسارن، ولی فعلا دشمن ما آخونده هستن. برای ایشون نوشتم که دوست عزیز، اولا من و شما هم مال عهد دقیانوس هستی، اگر هر چیزی مال عهد دقیانوس باشه به درد نخوره باید من و شما هم بندازن تو آشغال. این یک. دوما ما این ویدیو رو نشون دادیم وقتی که اینها آمدند ادعا میکنند که تلویزیون مردم، تلویزیون مردم فروش هست. حالا کیا؟ کسانی که خودشون مردم ایران رو چه مجانی فروختن به صدام، بعدن فروختن به اسرائیل، فروختن به آمریکا، حالا میفروشن به عربستان سعودی، یعنی هر کسی بیاد پول بده اینا میفروشن. بعد آقای آثار میگم عزیز من این کار رو بلدم، شما اگر بهتر بلدی برو یه کار دیگه بکن. براش توضیح میدم مثل این میمونه که من به شما بگم آقا شما که دکتر هستی، شما که فیزیکدان هستی، ریاضیدان هستی، چرا میشینی ویولون میزنی؟ به جای ویولون زدن برو مثلا یه کوهی رو بشکن. خب شما نمیخوای یا نمیتونی، به من مربوط نیست. بعد ایشون برای من جواب داده ما خیلی کار کردیم، شما چی کار کردی؟ گفتم من اولا این افتخار رو دارم که 30 نفر، بیشتر از 30 نفر با اسم، با ایمیل ها، با تشکرهایی که کردن، با ویدیوهایی که از تو زندان باشون مصاحبه کردیم، بعد آزاد شدن، بعد پناهندگیشون مورد قبول شده، ما کمک کردیم یا من کمک کردم اقلا این 30 نفر رو که سند دارم، اونایی که بی‌معرفت بودن، بی‌وفا بودن، تا قبول شدن رفتن دیگه کاری بود ما نداشتن، اونا به جای خودشون. بعد ایشون نوشته بود من و دوستانم 1000 نفر رو پناهنده کردیم. پیش خودم گفتم چه شانسی آوردم که من نگفتم 1000 نفر و الا ایشون میگفت 100,000 نفر. در از صورت به ایشون گفتم من به شما تبریک میگم، همون کار رو انجام بده به جای اینکه وقتت رو تلف کنی و بیای به من بگی چی کار نکنم و چه کار بکنم. همین آقا توی رادیویی که 4-5 رو شنونده بیشتر نداره برنامه میذاشت و من بهش گفتم آقا حیف شما اینقدر زحمت میکشی 4-5 نفر فقط بیننده و شنونده باشن، چیکار کنیم؟ گفت میاد اونجا برنامه میذاریم و اینها. چجوری مخارج چی بفرستم؟ اینجوری دکتر ریاضیدان و فیزیکدان مملکت من و شما بلد نیست یه راهی پیدا کنه که از آلمان از طریق بانک، از طریق پیپال، از طریق دوستانش 2 شاهی کمک بفرسته تا هزینه تلویزیون مردم بر بیاد. ولی اینها تو مراسم خوب ویالون میزنن. وقتی ما جای ادعا باشه آقای دکتر بفرمایید اینجا، شما اونجا در باز سرما میخورید، بفرمایید اینجا. کارمون خراب آقای دکتر آسا. شما نمیخواد به من بگی 1000 نفر رو آوردی کار پناهندگیشون رو انجام دادی. من و شما هنوز بلد نیستیم 3 نفر رو دور هم جمع کنیم و به جز قلوف کردن، دروغ گفتن، تظاهر کردن هیچ کار دیگری انجام ندادیم، نمیدیم و نخواهیم داد. ضمناً هی از هم نپرسیم تو چه کار کردی؟ به تو چه که من چه کار کردم؟ تو از خودت سوال کن تو چه کار کردی و برو دنبال کار و زندگی. این هم آقای بله درست میگم آقای علیرضا آثار، برید روی فیسبوک هستن ایشون و
از سواد، دانش، هنر ایشون استفاده کنه. و اما تو این هول و هوش جریانی که همه سنگی برداشتن و به مذاهب دیگه حمله میکنن، به اصطلاح مذاهبی که خودشون، ادیانی که خودشون باور ندارن، بعضی هم هستن که قاطعانه وای میسن و میگن که وایسید برای آزادی ادیان، و اگر یک کسی، یک گروهی یک کاری رو اشتباه انجام داد، این چوبش رو تو سر همه افرادی که توی اون دین هستن و احیانا آدمای خوبی هستن نزنی. در اصل آفرین بر اینها. یه دوستی به نام محمد خورسندی اکبری، ببینید بشنوید دوستان، محمد خورسندی اکبری برای من ایمیل فرستاده، نوشته بابک ماندانا، آدرسشم حالا روی ایمیل هرچی، با سلام، من بابک هستم، ساکن آلمان، خواستم تشکر کنم از برنامه خوب شما، در ضمن خواستم افشاگری کنم، لطفاً به هموطنان عزیزم اطلاع رسانی کنید، قابل توجه ایرانیان که آلمان هستن و در شهر دورتموند و هومه زندگی میکنن، چهره این دو نفر را به خاطر بسپارید. رفته عکس پاسپورت دو نفر رو برای من فرستاده که آقای سوربی اینا رو تو تلویزیونت افشا کن. آقا من چه کار هستم؟ من سر پیازم، تای پیازم، دادگاه هستم، پلیس هستم. بعد ضمناً شما که اسمت محمد خورسندی اکبری، خودتو به اسم بابک معرفی میکنی، بعد عکس و زندگی و پاسپورت اونو فرستادی، پاسپورت اون آقا و اون خانم رو فرستادی، یکی از شما بگه شما چگونه به پاسپورت دیگران دسترسی پیدا کردی؟ ولی با همه اینا اگر یه زمانی حاضر شدی بیای تو اسکایپ بشینی که مردم شما رو ببینن، بدونن کی هستی، من حاضرم 5 دقیقه 10 دقیقه در اختیارت بذارم تا در مورد مشکلی که داشتی صحبت کنی. من میدونم بیشتر اینها افرادی هستن، یا یکی دیگه آمده که آقا این نوار رو ببینید، بشنوید که من با وکیلم صحبت کردم، وکیل من 30,000 کرون ازم گرفته. البته میدونید کرون خیلی ارزشش پایینه، یکی برای من بنویسه 30,000 کرون چند دلار میشه، 30,000 کرون ازش گرفته و فقط برایش 2 نامه نوشته. بعد زنگ زده به این وکیله، احتمال 90% بدونی که به اون گفته باشه دارم صداتو ضبط میکنم، صداشو ضبط کرده. آقا درسته که شما گفت من کارتو درست میکنم، درسته که شما 2 نامه برای من نوشتی، همش هم خودش صحبت میکنه. اون وکیلم میگه آقا این کارهایی که شما تو فیسبوک میکنی به ضررت تمام میشه. خب من بیام اینو پخش کنم، یه سینه دیگه بیام اونو پخش کنم، فردا هم هر کسی آمد گو آقا چرا این اخبار دروغ رو، یا این اخبار شما نیستی، اصلا شما وجود خارجی نداری، من هستم و اونها. و اما در رابطه با مجاهدین، جمعه ما برنامه داشتیم با آقای مقداد ساغرچی از آلمان، ایشون در رابطه با یک برنامه‌ای که از این تلویزیون مجاهدین عقب افتاده، چون اونایشون که یکم پیشرفت کردن جدا شدن آمدن، البته چرا میگم یکم، چون همون بنده خداها از اجتماع معمولی قرن 21 عقبن و خودشون میدونن هرچی بیشتر بدونن عقبن زودتر به دیگران میرسن. خودشون میگن ما اصحاب کهف هستیم و 30 سال در غار بودیم. اینها یاران غار آقای رجوی بودن. ولی ببینید رجوی چقدر بی‌معرفت، بی‌ناموس هست که به همین یاران غارش هم برمیگرده تهمت میزنه. آقای فیلابی من برای شما ایمیل فرستادم، شما همون جوری که در زمانی که این تروریست ها جزء لیست تروریستی بودن شهامت نداشتید بگید مجاهد هستید، امروز هم جرأت و شهامت صحبت کردن ندارید. شمایی که عشق ریختید که سوربی من وقتی ایران بودم پهلوان بودم اینجور و اونجور، و وقتی اینها آمدن گریه کردن دیدم چون کاری نمیتونم بکنم فرار رو بر قرار ترجیح دادم، دست زن و
بچه هامو گرفتم آوردم اینجا، بچه هام دوتا از موفق ترین آدم ها، پورساز ترین آدم ها، خودم هم دائم مسافرت و اینها، و امروز نمیان به همین بیناموس هایی که تو تلویزیون مجاهدین دروغ میگن و میگن تلویزیون مردم مردم فروشه، بگم آقا وقتی من میمدم فرانسه برای شما لنگ و لغت مینداختم، سوربی و برادرش کارهای من رو انجام میدادن اینجا. این هست پهلوانی های فیلاوی. چه کار کردم؟ آمدم ویدیو رو، آقای آثار اگه نمیدونستی بدون، آمدم ویدیوی مجاهدین مصاحبهشون رو گذاشتم. ویدیویی که اینها گذاشتن با این همه آدم عقب افتاده و پولی که خرج کردن و تبلیغ کردن 70 تا بیننده داشته. ویدیویی که ما آوردیم گذاشتیم، برید ببینید چه چیزایی مردم زیرش نوشتن و ببینید چند تا بیننده داشته. و آقای آثار بدونی که اصلا خبر داشته باشه ماجرا چیه، ویالون به دست آمده، آقای سوربی امروز بریم با دشمن متحدمون به جنگی. چجوری به جنگی؟ همین بریم توی رادیوی یه صحبت کنیم، دلونم خوش باشه، نوارش برای مامانمون بفرستیم که من امروز تو رادیو بودم. مادرونم پیش خودش میگه ای کاش که همون تو رادیو مونده بود. در هر صورت این هم از این. و اما جشن مهرگان، این جشن های ایرانی هم اینجا شده محل درآمد برای یه گروه های. فلان تلویزیون جشن مهرگان میذاره وسط مرداد، اون یکی مهرگان میذاره توی شهریور، اون یکی مهرگان میذاره توی مهما. ما نمیدونیم کجا به کجاست، نقل کجاست. ما توی آلمان که بودیم میگفتن اکتوبر فست، یعنی جشن یا فستیوال اکتوبر، ولی تو ماه سپتامبر بود. میگفتیم چرا اینجوریه؟ بعضیا میگفتن برای که اینها دارن جشن میگیرن که برن به استقبال پاییز و نمیدونم. در صورت میدونید مجله ها، شما اینجا میری نگاه میکنی دم در فروشگاه که میخوای بیای بیرون، الان ماه سپتامبر، مجله های ماه نوامبر 2015 یعنی دو ماه دیگه چاپ شده اونجاست، که یه چیز خنده داری هست. اینم نمیدونم. در هر صورت نوشتن که جشن مهرگان جمعیت همکاری ایرانیان نیویورک. و اما Dear Society Member and Friends، دوباره هم همینه، باز مال نیویورک هست و نوشته که تیرگان کانسرت. این دیگه مال ماه ما مرداد، مرداد تیر، مرداد شهریور داشتیم. حالا اینجا نوشتن After a fantastic تیرگان concert، حالا میخوان یه کنسرت دیگه بذارن و نوشتن 2000 نفر هم آنجا آمدن. ولی به هر کدوم از اینها اگه بگی $2 2000 نفر که آمدن، حالا $2 بده تا ما هم برات تبلیغ کنیم. میگه آقا میدونی ما انجمن غیر انتفاعی هستیم، همشون مرسدس بنزشون رو دارن، جگوارشون دارن. ولی اینجوری. ممنونم از خانم شایسته الهامی که یک مقاله‌ای رو ترجمه کردن یا برنامه‌ای رو از تلویزیون یا رادیو دموکراسی ناو، یعنی حالا دیگه نوبت به اصطلاح دموکراسی و آزادی است. نوشتن 10 سال پیش در روز 30 آگست در شهر نیورلیان ایالت لوئیزیانای آمریکا طوفان و گردبادی آمد که نتیجه آن کشته شدن 1800 نفر از مردم، به وجود آمدن خرابی هایی بود که هنوز آباد نشده و حدود 100,000 نفر از مردم موفق نشدند به شهر خود بازگردند. 2 هفته بعد از این طوفان استاندار 7,000، این فرماندارم میگن خانم الهامی، خود من فکر میکنم استاندار، چون اینا استانن، حقیقتا اینها پادشاه و رئیس جمهور اون قسمت هن. و این ایالات متحده 50 تا کشوره که قانون متفاوت خودشو داره، حتی 50 تا مجلس سنا داره، 50 تا مجلس شورای ملی داره، و این فرمانده ها حقیقتا شاه ها یا رئیس جمهورای اونجا هستن. و آقای رئیس اوباما میشه شاه شاهان. اگه یک کشور شاهنشاهی الان شما بخوای پیدا کنی تو قرن 21 همین آقای آمریکاست. کشور شاهنشاهی آمریکا، شاه شاهان، اونا شاهن. در اصل شما نوشتی استاندار، منم باور دارم استاندار، ولی دیدم مثلا آقای تقی مختار می‌نویسه که اینها فرماندار هستن. خب به بله
از این طوفان، بعد از این طوفان 7500 نفر معلمین را از مدرسه های عمومی و دولتی اخراج و بیکار کرد و بنای سیستم خصوصی سازی را گذاشت. خیلی از معلمان وکلا را متهم کردند که با این کارشان خواستند همبستگی میان اتحادیه معلمان نیورلین را بشکنند. روز جمعه 28 ماه آگوست خانم ایمی گودمن به این مناسبت با چند نفر مصاحبه داشت که مصاحبه دو نفر را به اختصار ملاحظه می‌کنیم. این برنامه ایمی گودمن و روزش و تاریخش اینا رو بزنید، اونها هم یک به اصطلاح آرشیو و بایگانی منظمی دارن، ولی نه به منظمی تلویزیون مردم. میتونید استفاده کنید، چون مقاله مقداری طولانی هست. من به این دوستان گفتم اگه خود این دوستان 10 دقیقه 15 دقیقه زنگ بزنن، پیام بذارن، من با عکس اون موضوع یا با اون نوشته پخش میکنم، ولی من حاضر نیستم 10 دقیقه یا 15 دقیقه مقاله یه نفر دیگر رو بنویسم، چون تلویزیون از حالت تلویزیون میاد بیرون و میشه نمیدونم مثل اونهایی که سواد نداشتن و دم پستخونه ملایی براشون نامه ها رو میخون. ما اینجا نمیخوایم ملا باشیم و نقش نامه خون و نامه رسون و نامه نویس رو به اصطلاح داشته باشیم. و اما هارپر که میدونید این کسی هست که الان توی کانادا نخست وزیر یا به اصطلاح وایس پرزیدنت، نمیدونم چیه، رئیس جمهورشونه حقیقتا. این یک آهنگی رو یه نفر ساخته، دوستانی که فکر میکنید که فقط تو کشورهای جهان سوم دیکتاتور پیدا میشه، توی کانادا از پخش این آهنگ به اصطلاح جلوگیری کردن. آهنگی که اسمش هست، نوشته که The video Harper doesn't want you to see، میگه ویدیویی که هارپر نمیخواد شما ببینید. و بعضی از وبسایت ها و اینها این رو هم به اصطلاح سانسور کردن و نشون نمیدن. و اما باز خانم شایسته الهامی لطف کردن، مقاله رو فرستادن به نام تحلیلگر سیاسی مردم آمریکا از جنگ‌های دولتشان برای اسرائیل به ستوه آمدند. حتی تظاهراتی هست یه جایی که بویکات اسرائیل، یک تحلیلگر آمریکایی میگوید مردم این کشور به این دلیل از جنبش انزوا، خودداری از سرمایه گذاری و تحریم علیه اسرائیل حمایت میکنن که از حمایت واشنگتن از رژیم تلاویو خسته شدن. موریس تصریح کرد نسل جوان آمریکایی ها با توجه به دسترسی به فضای مجازی و رسانه های اجتماعی روی کردیم متفاوت از موضع شبکه خبری CNN، شلدون ادلسون و حیم سابان، ثروتمندان یهودی حامی اسرائیل، و همچنین آیپک این چیزیه که از اسرائیل دنبال به اصطلاح حمایت میکنه، و دیگر لابی های اسرائیل در آمریکا مانند بنیاد دفاع از دموکراسی اتخاذ کردن. صحبت از لابی شد، این آقای بیژن فرهودی که قبلا تو وایس آف آمریکا کار میکرد، بعد یه مدت به عنوان ژورنالیست فریلنس این ور اونور کار میکرد، حالا بیشتر با کیهان لندن کار میکنه و کیهان لندن رو که روزنامه‌ای بوده حالا تبدیل کردن یه جورایی به تلویزیون. اینها میگم تو این قرن 21 دیگه همه چیز عوض شده، روزنامه میشه تلویزیون، تلویزیون میشه روزنامه و وایس ورسا به قول هم. ایشون یه مصاحبه‌ای کرده با آقای حسن دایی الاسلام که میگه حسن دایی، ایشون همه میدونن که مجاهده، حتی وقتی میاد اینجا تو اون رستورانی که میره تو رستوران مجاهده هست با اونها هست و اینها، و همه میدونن که ایشون لابی مجاهدین هست. ولی جالبه که حالا که شکست خوردن، این همه پول خرج آگهی، تبلیغ، خریدن این سناتور، خریدن اون سناتور کردن، حالا هم دست بر نمیدارن. و این که آقای اوباما مثلا پیروز شد، اصلا لگسی آقای اوباما به غیر از اینکه اوباما هلتکر و اینها هست، یکی از ایناش میشه همین توافق هسته‌ای یا برجام که اتفاقا ساعت 3 بعد از ظهر امروز با آقای سهراب چمنارا هستیم که ایشون هم قبلا مهمان برنامه ما بودن، باز خواستیم ازشون که بیان، چون یک کامنتی نوشته بودن وقتی که من راجع به این توافق نامه نوشتم، ایشون نوشته بود این توافق نامه نیست، هر کسی یه اسمی براش گذاشته و این اسمش
حقیقیش برجام هست، برنامه جامع اینها، که ساعت 3 بعد از ظهر با ایشون صحبت میکنید. اگر سوالی دارید ارسال کنید توسط ایمیل یا پیام بذارید، از ایشون میپرسم. اگر نه، وقتی که این رو ما روی فیسبوک گذاشتیم، روی یوتیوب گذاشتیم، شما میتونید اونجا از ایشون بپرسید. من برای آقای هوشنگ رادخو نوشتم. آقای رادخو، من یادم شما یه روز آمدید اون موقعی که هنوز فیسبوک رو بلد نبودید و اینها، داد زدید به مردم که مگر این دیوار توالت مسجد شاه یا مسجد جامع است که میان روش چی می‌نویسین؟ این دیوار صفحه من دیوار تخت جمشیده، با احترام عمل کنید. ولی خودتون الان برای که 10 دلار خرج نکنید، خیلی به نظر من کلمه مذبوحانه خوب نیست، خیلی لو میاین و جایی که باید کامنت بنویسید در رابطه با برنامه بنده، در رابطه با ویدیو، در رابطه با نوشته، میاین تبلیغ میکنید. و شما از خودتون سوال کنید این همه تبلیغ دزدکی این ور اون ور کردید چه فایده؟ تازه روزی که شما روزتون بود با آقایان عقب افتاده ای مثل پیام امیر سلیمانی و آقای فولادوند و اینها پول داشتید و خرج میکردید و مردم هم پول بهتون میدادن، شما نتونستید کاری انجام بدید، به غیر از اینکه همون 10-15 تایی هم که فکر میکردید متحد هستید از همدیگه دلخور بشید و جدا بشید. وقتی که با اون همه امکانات، با اون همه امکانات مالی نتونستید هیچ کاری کنید، خجالت نمیکشید آقای رادخو، هم شهری عزیز من، که بیای تبلیغت رو یواشکی رو این دیوار ما، خب اینجوری کنی ما مجبور میشیم بالای دیوار بنویسیم بر پدر و مادر کسی لعنت که اینجا ادرار کنه. خب اینم از این ماجرا. بریم سراغ بررسی درخواست دستگیری نتانیاهو در پارلمان انگلیس. به نظر میاد که یک قانونی هست در انگلستان که اگر 100,000 نفر یک پتیشن یا یک تومار یا یک درخواست عمومی رو امضا کنن، مجلس اون کشور مجبور به اون درخواست رسیدگی کنه. من تا امروز خبر نداشتم. و میگن که پارلمان انگلیس موظف است تومار درخواست بازداشت نتانیاهو، بنیامین نتانیاهو نخست وزیر رژیم اسرائیل را، که 100,000 انگلیسی آن را امضا کردند، بررسی کنه. دامیان موران، شهروند انگلیسی که تومار درخواست بازداشت نتانیاهو را در تارنمای پارلمان انگلیس منتشر کرده است، میگوید نتانیاهو سپتامبر برای مذاکره به لندن می آید. بر اساس قوانین بین المللی وی باید به هنگام ورود به انگلستان به دلیل ارتکاب جرائم جنگی و کشتن بیش از 2000 غیر نظامی در سال 2014 دستگیر شود. بر اساس اعلام پارلمان انگلیس، تمام تومارهایی که بیش از 1000 شهروند انگلیسی آن را امضا کنند مورد بررسی قرار می گیرند. این در حالی است دولت انگلیس این درخواست را رد کرده و از طریق وبسایت پارلمان اعلام کرده است بر اساس قوانین انگلیس و قوانین بین المللی، سران دولت‌های خارجی از جمله نتانیاهو نخست وزیر رژیم اسرائیل در دیدارشان از انگلستان از مسئولیت قانونی و دیپلماتیک برخوردارند و امکان بازداشت و دستگیری آنها وجود ندارد. ببینید این دبل استاندارد و دروغ گفتن این قدرت‌های مثل انگلستان، مثل روسیه، مثل آمریکا اینجاست. در صورتی که ما می‌بینیم آقای رفسنجانی، می‌دونید که حکم بازداشتش و اینها هست و به همین خاطر هست که رفسنجانی از کشور ایران خارج نمیشه. پس اینا دروغ میگن که میگن چون یک کسی مسئول دولت و اینها دیپلمات هست و ما نمیتونیم بگیریمش. همینجا یه دیپلماتی زد 2-3 نفر رو کشت، مست بود، دیپلمات بودنش رو لغو کردن، گرفتنش رو زندان و دادگاه فکر کنم هنوزم توی زندان باشه. و اما میگن آگهی برقاسای چند میلیون دلاری و فشرده و سعی دلالان سیاسی به وسیله مخالفین موافقتنامه اتمی ایران به نظر میرسد رو به زوال و نابودی است، همان گونه که دموکرات‌های مجلس و سنا موافق توافق قرار میگیرند. این در رابطه با همین اتفاق، من باز دیروز دیدم که این تبلیغی رو که مجاهدین و طرفداران صهیونیست‌ها به اصطلاح دارن پول زیادی میدن
به اصطلاح توی تلویزیون‌های آمریکایی هنوز هم دارن نشون میدن، چون میدونید این قرارداد گذاشته مثلا تا آخرین روزی که توافق قرار امضا بشه پولم پیش پیش دادن. حالا آگهی که نشون میدم خیلی خنده‌دار و مسخره است. در صورت آقای حسن دایی فکر میکنم رئیس شما آقای رجوی باید دنبال یک سوراخ موش جدیدی باشه و شما دوستان را هم دو هول و هوش خودش جمع کنه. و اما آقای ناصر مسعودی عکسی دیروز برای دوستانشون فرستاده بودن، ما هم جزو لیست ایشون هستیم، که عکس جالبی هست و میدونید که ما گفته ای داریم که میگن یک عکس گویاتر از هزار کلمه است، هزار نوشته است. این عکس اون پسر بچه سوریه‌ای است که غرق شد وقتی که پدر مادرش میخواستن بیان به اصطلاح کشورهای دیگه. و البته میگن بعضی وقتا یه بچه‌ای میتونه انقلاب کنه. میدونیم در تونس اون شخصی که خودش رو به آتش کشید به خاطر گرونی و بیکاری و اینها باعث انقلاب شد. اینجا این بچه 3 ساله باعث انقلابی شد که الان کشورها به پناهندگاه به اصطلاح جور دیگه ای نگاه میکنن و بهشون جا و مکان میدن. و این عکس رو هر کسی درست کرده، فتوشاپ قشنگی هم انجام داده، این سایه راه رفتنش اینها رو نشون میده در کنار همون ساحلی که اون بچه کشته شده دارن قدم میزنن. یه عکس دیگه ای هم بازیشون فرستاده که اگه اون رو هم پیدا کنم بهتون نشون میدم. آها این عکس، میدونید این خورچر یا ما میگیم لاشخور توی ایران، وقتی که یک جایی یک مردهی حیوانی آدمی چیزی میموند برای یه مدت، این لاشخورها که خیلی هم قیافه زشتی دارن، پرنده های هستن که گوشت میخورن و قیافه های زشتی دارن. اینجا هم نشون میده که این کاریکاتوری که کشیدن همون بچه 3 ساله سوریه‌ای اینجا و عکس آقای خامنه‌ای و عکس آقای بشار اسد هم اینجا هستن. من نمیدونم والا این دیکتاتورها از قدرت چی دیدن که اینجوری دو دستی میچسبن ول نمیکنن تا مردم اینها رو با تیپا و لگد از قدرت پایین بکشن. و اما حکم جالبی از طرف قاضی گنبدی صادر شده به این عنوان که خرید کتاب به جای حبس حکم، به جای حبس حکم. این رو پارس سامتینگ، بذارید ببینم چی بوده، چه وبسایتی بوده، بله بهتون نشون میدم و میخونم و بله تابستونم تموم شد و بچه ها باز برگشتن مدرسه و دانشگاه، ما نتونستیم یه دونه اینترن داشته باشیم. حالا که نداشتیم باید بگیم یه دونه انتر. حکم جالب قاضی گنبدی، خرید کتاب به جای حبس. قاضی خوشدو گنبدی در طرح ابتکاری برخی از مجرمان جرایم سبک را با استفاده از ظرفیت قانون مجازات اسلامی در راستای توسعه فرهنگ مطالعه و نیز ترویج اقدامات فرهنگی به خرید کتاب به جای تحمل حبس محکوم می کنند. خب امیدواریم که کتابا همش رساله و نمیدونم نهج البلاغه و اینها نباشه، بگه که برو کتاب و اینها بخر برای دانش آموزانی که پول ندارن کتاب بخرن و به مدرسه برن. و صحبت هایی هست بین آقای آریانپور و دیگران. اگر مایل هستید در این نوشته یا گفت و شنودها شرکت کنید، ایمیلی برای آقای آریانپور بفرستید و ازشون بخواید که شما رو در لیست قرار بدن. نوشتن که کشورهای خارجی به دنبال منافع خیش هستند، ولی هواداران تحریم و طرفداران دخالت بشر دوستانه که با آنها همکاری میکنند باید در مقابل ملت ایران جوابگو باشند. بغض به حکومت ستمگر اسلامی بسیاری مسائل را تحت شعاع قرار می‌دهد و گاه اجازه نمی‌دهد که آنها را عینی بنگریم و رخدادهای واقعی جهان سیاست را درست ببینیم. در صورت این باز در رابطه با اونهایی است که موافقند که آمریکا تحریم‌ها را اضافه کنه یا همونایی را هم که هست همینجوری نگه داره تا اینکه به اصطلاح حکومت ایران از پا در بیاد. ولی
طی این 37 سال گذشته، طی 50 و چند سال گذشته در کوبا، طی چند سالی که در عراق این کار کردن، نتیجه این بوده که فقط مردم هستن که ضرر میکنن و دولت مداران یا دیکتاتورها که در رأس قدرت ها هستن، اینها اونها به اصطلاح ککشون هم نمیگزه. و اما آقای آریانپور باز با این نگاه تیزبینشون یک صحبت قشنگی رو روی یه عکسی، یه نفر شنیده بودید اون داستانه یا خونده بودید تو کتابا، داستان دوستی خرس و مرد شکارچی، و میگفت که مرد شکارچی خواست استراحت کنه، این دوستشم خرس نشست اونجا و این مگس ها میومدن مزاحم این مرد میشدن. این خرس یکی دو بار اینجوری مگس ها رو از روی صورت این آقا رد کرد، بعد عصبانی شد، یه سنگ بزرگ برداشت زد به یکی از این مگس ها که روی صورت این بودن و کشتش. بعضی از دوستان کارایی که انجام میدن آدم رو یاد دوستی خرس میندازه. و یه نفر آمده نوشته ایستادن یک ایرانی، توی پرانتز نصرت الله امینی، در برابر شیخ محمد صادق خلخالی. اولا این آقای امینی اینجا بود تا زمانی که فوت شد، مرد بسیار دانشمند و بسیار آدم خوبی بود. من این افتخار رو داشتم دو بار ایشون رو دیده بودم و یکی از اونها توی مراسم بزرگداشت مصدق من ایشون رو دیدم و به اصطلاح شانس صحبت با ایشون داشتم. بعدم پسر ایشون آقای محمد امینی، محمود امینی، دختر ایشون فریبا امینی، همسر ایشون، همه اینجا بودن هستند و الان هم توی کالیفرنیا و اینها هستن. و نصرت الله امینی به غیر از اینکه توی اون سالهای سال که با مصدق بوده و اینها کارهای مفیدی انجام داده و اسمش به اصطلاح توی تاریخ ایران به خوبی و نیکی ماندگار شده، آخرین کار مهمی که انجام داد این بود که در مقابل خلخالی که اون شور حسینی و اینها ورش داشته بود و میخواست آثار باستانی ایران رو هم خراب کنه، مثل این طالبان و مثل همین حکومت اسلامی، وایساد. و جالبتر اینه که در شهر بنده که شیراز هست، ایشون آمدند و اون موقع فکر کنم استاندار شیراز بودن، خلخالی داشته میومده که اون پاسارگاد و پرسپولیس تخت جمشید رو خراب کنه و ویران کنه و ایشون گفت من وای میسم اینجا و به اصطلاح حتی اگر جنگ و درگیری بشه و به قول معروف اگه بخوای اینو خراب کنی باید از جنازه ما رد بشی، مردم مردشت و تخت جمشید هم آمدند و در کنار ایشون وایستادند. ولی اون کسی که به اصطلاح این کار رو انجام داده آمده عکس آقای نصرت الله امینی رو وقتی که کنار آقای مصدق وایساده گذاشته. اصلا نصرت الله امینی و مصدق چه ربطی داره به نصرت الله امینی و صادق خلخالی؟ اینه که آقای هوشنگ آریانپور توضیحی دادن برای ایشون، نوشتن دوست گرامی، ذکر کلمه ایستادن آقای امینی در مقابل شیخ محمد صادق خلخالی با نشان دادن عکس ایستاده آقای امینی در برابر دکتر مصدق به نظر من کاری نادرست بوده و شاید نویسنده هدفش توهین به آقای امینی و دکتر مصدق بوده است. آقای امینی مرد و مردانه در جلوی خلخالی آدمکش و ضد بشر قد علم کرد و مانع تخریب بخشی از ایران باستان گرد. آیا به جا نیست اگر سردبیر محترم از آقای امینی و دکتر مصدق پوزش بخواهد؟ به نظر من پوزش خواستن کار آدمای بزرگه. آدمای کوچیک معمولا میگن ما به اصطلاح پوزش نمیخوایم و درسته که وقتی یه اشتباهی کردن اگه پوزش بخوان اولین چیز به نظر مردم میاد که این چه آدمیه که اشتباهش رو قبول کرده. بله، دوستمون نوشته که من تا شماها رو دارم، احتیاج به عیسی ندارم. این دوست ارمنی ما دیروز برای ما ایمیل فرستاد، بهش گفتم آقا این لانگ ویکند یه شنبه است، شما مسیحی ها، شما ارمنی ها اگه یه شنبه کار کنید اگه اشتباه نکنم حکمتون سنگسار و اعدام و اینهاست.
و ایشون گفتم آهان این کارو میکنید جیزز یقتو میگیره، عیسی مسیح یقتو میگیره. ایشون هم نوشته بود من به عیسی مسیح کاری ندارم، چون قبلش برای من یه چیزی فرستاده بود که یه ضرب المثل ژاپنیه. این ضرب المثل ژاپنی میگه من تا موقعی که خودم دست و پام داخل سیمان هست و دارم کار میکنم احتیاج به پیغمبر و خدا و اینها ندارم. و اما گرامی داشت خاطره قهرمانان به خاک افتاده، حراست از صلح و گشایش چشمنداز آینده. خب میدونید که ما ملتی هستیم خیلی معروف به مرد پرست بودن. تازگی ها رسم شده از اونهایی که زنده هستند و در قید حیات هستند به اصطلاح قدردانی میکنن و این کار شایسته و خوبیه. حالا امیدوارم این کار بیشتر و بیشتر بشه. میگه تا هستم ای رفیق ندانی که کیستم، روزی سراغ وقت من آیی که نیستم. تا هستیم قدر همدیگر رو بدونیم، از همدیگر به اصطلاح تشکر کنیم و الی آخر. طبق معمول آقای بهمن زاهدی باز یک گفت هفتگی رو به صورت نوشت هفتگی فرستاده و در باور خودش نوشته گفتگوهای هفتگی. من برای ایشون می‌نویسم آقا کلمه گفتگو یعنی شما میگی یه نفر، شما گفت اون گو، گفت گو، گفت و شنود، شما میگی بعد اون میگه شما میشنوید. در صورت هر کدوم از ما یه اشتباهی رو گرفتیم ول نمی کنیم و میریم دنبال کار و زندگیمون. باز طبق معمول این ایران آزاد که معلوم نیست اصلا کی هستن، چه سازمانی هستن، فلان به جز فوش دادن به دیگران کاری رو انجام ندادن و تا امروز فکر میکنن موفق هم هستن. لوئیس فراخوان از سیاهان آمریکا میخواهد که امسال در هنگام کریسمس خرید نکنند و این زمان را در بین خانواده خود بگذرانند. به این سخنرانی توجه کنید، به ویژه از ساعت از دقیق یا از زمان 1:50 بسیار جالب است. این را علی شیرازی همشهری ما فرستاده، ممنونم. ولی من نمیتونم چیزای ویدیو اینها را نشون بدم، سعی میکنم که کمتر و کمتر این کار را انجام بدم، چون وقتی این رو میذاریم همون چیزایی که اول برنامه گفتم یوتیوب اولیش میاد یقمونو میگیره. یک. دومیش این چیزا، این ویدیوها یک پروگرامهایی تو کار کامپیوتر میگن باگ، یه باگایی روش گذاشتن، یه ویروسایی روش گذاشتن که میاد و سیستما رو از کار میندازه. این رو ما اگر کسی میخواد براش بنویسم بفرستم که خود مایکروسافت اینو میگه. خود مایکروسافت ارور مسیج میده، وقتی اون ارور مسیج با شماره، ماشاءالله چقدرم شماره داره این آقای بیلگیت، وقتی اون شماره ها رو میزنی مینویسه که این ویدیو فایل کراپت شده. کراپت یعنی خراب شدن. وقتی میگن یه دولتی یا یک حکومتی کراپشن توش زیاده، خرابکاری و اینها، من اون روز مغزم گیر افتاده بود سر کلمه رقابت سالم. ممنونم از علی عزیز، ممنونم از دوستان دیگه که بابو یکی یکی برای من نوشته بودن که اون کلمه‌ای که دنبالش میگشتی رقابت هست. چون من یادمه هم در زمان شاه اتاق اصناف درست کردن، هم در زمان شیخ یه چیزایی درست کردن که اگه کسی گرون فروشی کنه شلاقش بزنن. اینها به نظر من هیچ کدومش لازم نبود. شما توی آمریکا نه اتاق اصناف داری نه شلاق آخوند، خودشون هستن که خودشون رو تنظیم میکنن. این فری انترپرایز خودش رو ادجست میکنه و این اگر گفت هندونه 6 دلار، اون بغلی کوپن هم میفرسه خونتون میگه 2 دلار هم بهت ارزونتر میدم، بیا هندونه منو بخر. مردم میرن هندونه های 4 دلاری اونو میخرن، این 6 دلاری هندوناش نصفش میمونه، آخرش له میشه میریزه دور، باید یه پولی هم بده اونجا رو تمیز کنن. مردم هستن. و یه عکس بسیار قشنگی رو داداش من برام فرستاده که نشون میده پدر مادرها بچه‌هاشون رو میبرن پارک، بعدن بچه‌ها که بزرگ میشن پدر مادرها رو میبرن خانه سالمندان. یعنی به جای اینکه ببرن پارک بهشون وقت بذارن اینها، میبرن خانه سالمندان. این خانه سالمندان هم یک به اصطلاح غمی هست، همه کس نمیتونن به خوبی قبولش کنن. خب شعر من اگر کافر و بیدین و خرابم به تو چرا براتون خوندم و این وایس آف امریکا نیوز. بله باز در رابطه با بیانیه 44 روشنفکر در حمایت از
توافق اتمی و آزادی زندانیان سیاسی ایران، این را هم من روی فیسبوک گذاشتم، حتما از فیسبوک ما دیدن کنید. حالا که اسم فیسبوک هست، بذارید من این صفحه مردم تیوی رو بهتون نشون بدم و توی این 4 دقیقه که داریم یک سیر و سفری داشته باشیم به صفحه مردم تیوی در فیسبوک. دوستان اگر به این صفحه میاین، لطف کنید شما وقتی میاین اینجا کلمه لایک و فالو رو میبینید، ما رو این به اصطلاح لایک کنید، فالو کنید تا تعدادمون اینجا بیشتر و بیشتر بشه. و شما هم میبینید الان 7669 نفر آمدن همین هفته، مثلا نوشته 38 نفر جدید آمدن. شماها اگر لطف کنید برنامه های ما رو برای دیگران بفرستید روی لیستی که دارید، هر کدومتون برای 15 نفر 20 نفر 30 نفر بفرستید، احتمالاً اونها برای 15 نفر 20 نفر 30 نفر بفرستن، بعد ببینید یه لیست 20 نفره که برای 20 تای دیگه فرستاده بشه میشه 400 تا. با یکی شروع شده، شما فرستادید برای 20 تا، اونها برای 20 تا، میشه 400 تا. اینجا من سعی میکنم با اخبار زیاد شما رو بمبارون نکنم، خبر بارون نکنم، تک و توکی براتون خبر میذارم. اینجا ویدیوهای روی بایگانیمون به سرعت بعد از برنامه میاد اینجا، حدود نیم ساعت یه ساعت، که بعضیا باورشون نمیشه که من خودم دست تنها دارم این کارو انجام میدم. در هر صورت میبینید مثلا اینجا توی 2 ساعت این خبری رو که گذاشتیم که حمایت کالین پاول از توافق هسته‌ای ایران، این هم برای آقای حسن دایی و دیگر عقب افتادگان، 83 نفر آمدن این رو دیدن و خوندن. و یک ویدیویی بود که به اصطلاح من برام خیلی جالب بود، چون میدونید که مجاهدین میگن اینها سپاهیان قدس هستن. دوستان خانواده هایی که میرن توی گرمای اون صحرای عراق، دوستان تو رو خدا با تلفناتون وقتی میخواین فیلم بگیرید تلفنتون رو افقی نگه دارید، عمودی از درازا نگه ندارید. ببینید وقتی از به اصطلاح دراز نگه می‌دارید اصلا خیلی تصویر کم پهن باریک میشه. در حقیقت اینا رفتن انتظاری جز دیدن عزیزانشان نداشتن. من این رو از وبسایت آقای رزاقی از فیسبوک ایشون برداشتم، در عرض کمتر از 7 ساعت 216 نفر رفتن اینجا دیدن. این هم باز جوابی برای مجاهدین که با این همه پول رو خرج کردن، چند روز از آگست 12 اگه اشتباه نکنم، از 12 آگست تا همین امروز یه ویدیوی رو گذاشتن، 60-70 نفر رفتن دیدن. ولی ما ویدیوی رو که گذاشتیم برای مجاهدین الان این پایین میاد بهتون نشون میدن. اون آهنگی که بهتون گفتم آقای هارپر نمیخواد شما ببینید و بشنوید اینجاست. چیزای جالبی سعی میکنم بذارم، یا حداقل به نظر خودم جالبه. این رو خانم شایسته لطف کرده بودن برای من فرستاده بودن، من هم اینجا گذاشتم، ایشون خودشون هم لطف کردن اینجا کامنت نوشتن. ببین آقای هوشنگ رادخو اینجوریه، ایشون در رابطه با موضوع کامنت میذاره. حکومت ها کاری میکنن که مردم میگوین این برود، هر کسی جاش بیاید مهم نیست. این هارپر از همون دسته است. البته مردم کبک آگاه بودن و در آمدن او روی کار کوچکترین نقشی نداشتن. از 156 نفر از این حزب فقط 6 یا 7 نفر از کبک انتخاب شدن. و اما این هم میدونید که یک جوان هنرپیشه‌ای در ایران 32 سال سن، که حتی تو بعضی جاهاش نوشتن 30 سال، سکته قلبی کرده و مرده. طبق معمولم ایرانی ها میان و توی مراسم تشییع جنازه و اینها شرکت میکنن و بیچاره پدر و مادر اینها که بعدن تنها باید برن منزل. در هر صورت اینجا اون مصاحبه آقای تبرزدی و نمیدونم خانم عسل پهلوان که یک نمایشی هم بیش نبود اونجا هم گذاشتیم. این یک ویدیوی خیلی ساده و کوچیکی هست که زور گفتن چه آسان در دنیای ما. و همینجوری بله، این ویدیوی هست که آقای دکتر آثار یک کمی بهش برخورده که چرا ما مثل ایشون فکر نمی کنیم. 50 سال گذشت، مجاهدین کجا بودند، حالا کجا هستند؟ با دقت به این مصاحبه گوش کنید، نظر شما چیست؟ 1143 نفر تا حالا رفتن دیدن از روز جمعه
تا یا روز شنبه پنجم تا امروز 1143 نفر، اعداد دروغ نمیگن، مجاهدین مخصوصا مسئولینشون دروغ میگن، دیکتاتورها دروغ میگن. حالا شما هی بشین هی بگو تلویزیون مردم مردم فروشه و مردم میدونن که همین تلویزیون مردم بود که وقتی پهلوانهای شما جرأت نداشتن که بگن مجاهدن، بنده آمدم و FBI آمد اینجا که شما چرا این کار میکنید، گفتم بنده کارم 100% قانونیه، چون شما به اینا اجازه میدید سالن کرایه میدید، من میرم اونجا گزارش تهیه میکنم. ولی شما ترسوها آقای فیلابی، شما جرأت نمیکردید بگید مجاهدید، هنوزم برای اینکه یه وقت دری به تخته ای نخوره شما اینجوری میکنید. دوستانی هستن که میگن به زودی خیلی از شماها به خاطر این وایسادید، چون مجاهدین آمدن و شماها رو ترسوندن، گفتن اگه شماها هم رفتید میایم نشون میدیم که مثل آقای روحانی، مثل آقای دکتر قسیم، مثل آقای یغمایی، مثل اون فیلمساز، اینها پول میگرفتید شما. شما بیا آقای فیلابی یه ویدیو یه دقیقه درست کن امروز با تاریخ، بگو امروز 7 سپتامبر من تا کنون پولی از مجاهدین یا شورای ملی مقاومت گرفتم یا نگرفتم. حسابتون رو با مردم صاف کنید. در مقابل مجاهدی که وای میسه تهمت میزنه توهین میکنه، وظیفه شماست، چون من شما رو میشناسم. من رجوی احمق رو که نمیشناسم، شما شدید سمبل اونها برای من. شما هستید که باید وایسید و نظرتون رو در این موارد بگید. حالا آقای دکتر آثار هر وقت خواستی مهمون من باش و اون 1000 نفری رو هم که شما کمک کردید پناهندگی بگیرن بیارید توی برنامه، یه مهمونی بزرگ بذارید. ساعت 3:02 است. من از آقای چمنارا عذر میخوام که تأخیر کردم، بریم آگهی رو ببینیم. توی این فاصله من با ایشون تماس میگیرم تا در رابطه با برجام، قانون اساسی و تاریخ ایران با ایشون صحبت کنیم. شما هم اگر خواستید از تلویزیون مردم استفاده کنید، میتونید این کار رو خیلی آسون انجام بدید با هزینه بسیار کم. بارها گفتیم این مثل یک ماشینه، بنده مثل یک راننده هستم، ولی دوست گرامی با وجدان با غیرت، اقلن شما هزینه سوخت، بنزین، خوراک در راه، اینها رو پرداخت کن. مرسی از یکایک شما با هم باشیم. یکی 2 دقیقه دیگه با هم برنامه رو پی میگیریم. مرسی. سی و 2 سال سابقه کار در آمریکا، لایسنس، باند، بیمه، کهن خانه خیش پیراستن، به از خانه اجاره‌ای نشستن. خانه کهنه و قدیمی خود را توسط پتروس هندیمن به خانه شیک و دلخواه مبدل سازید. انجام کلیه کارهای ساختمان، لوله‌کشی، نجاری، نقاشی، کاشیکاری، برق و غیره. پتروس هندیمن به 3 زبان فارسی، ارمنی و انگلیسی صحبت می کند. ساعت کار 7 روز هفته، از 7 صبح تا 7 شب پتروس در خدمت شماست. شماره تلفن 818-209-6052. ایشون نوشته که عضو 08 ایرانیان هست، ضمناً از پذیرش و انجام کار در بیورلی هیلز معذوریم. دفتر حقوقی لطیف زمانی، کارهای حقوقی خود را با اطمینان خاطر به ما بسپارید. لطیف زمانی بهترین مشاور و همراه شما. ثبت شرکت‌ها و مؤسسات تجاری طبق قوانین و مقررات انگلستان. پذیرش نمایندگی برای شرکت‌ها و مؤسسات تجاری از هر نقطه جهان. اخذ ویزای دانشجویی، تنظیم قراردادهای تجاری، رفع مشکلات اعتباری، دریافت ویزای سرمایه‌گذاری و تجاری، تهیه و ارسال اقلام مورد نیاز شرکت‌ها و مؤسسات تجاری طبق مقررات انگلستان. موبایل 0-79-58-21-19-11. لطیف زمانی غیر ممکن را ممکن می سازد.
خب دوستان عزیز سلام مجدد خدمت شما، خیلی خوشحالم که با آقای مهندس سهراب چمنارا هستیم. ضمن سلام به ایشون و خوش آمد، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتن. برای شما در قسمت اول برنامه توضیح دادم وقتی که ما اون ماجرای توافق نامه رو که الان بحث اصلی ایران هست، بحث اصلی آمریکا هست و اینها، و یه مقداری نگرانی بود که آیا این تصویب بشه یا نشه، گذاشتیم. آقای سهراب چمنارا کامنتی گذاشتن، نظری نوشتن اونجا که من به شما هم پیشنهاد میکنم این کار رو انجام بدین، این کار شایسته است. و نوشتن که این توافقنامه نیست و این برجام هست، برنامه جامع. حالا خودشون توضیح میدن چه تفاوتی داره یه توافقنامه یا این برنامه جامع، آیا شما خوشبین هستید یا نیستید. ضمناً شما یکی از اونهایی هستید که شما هم دنبال کانستیتوشن، قانون اساسی هستید و باور دارید که قانون اساسی باید تکرار بشه تا توی مغز همه ما جا بگیره. یه مقداری هم گله کردید که این آقای دکتر نصر احمدی وقتی میان انقدر از این ور اون ور صحبت میکنن که اون رو حقیقتا به دست فراموشی میسپارن و آخر هر برنامه میگن هفته آینده. حالا شما این فرصت الان هست اینجا، منم در خدمتتون هستم، میکروفون رو در اختیارتون میذارم، یه مقداری صحبت کنید. و ضمناً دوستان کتاب‌های آقای سهراب چمنارا روی وبسایت خودشون، روی مردم تیوی فیسبوک هم هست، اگر اونجا نمیدونم توی فیسبوک چگونه میشه سرچ کنید، ولی امروز برنامه ایشون رو روی فیسبوک که میذارم لینک اون چمنارا.net رو هم میذارم که خیلی وبسایت آسون و راحتی، یعنی منی که اینقدر خرف هستم یاد گرفتم و از بر کردم، دیگه شماها که همه باهوش هستید به نظرم خیلی آسون میاد. آقای چمنارا این شما و این هم بینندگان و شنوندگان، و روز کارگر رو به شما تبریک میگم. به نظر میرسه شما هم مثل من کارگر هستید و این روز رو دو برابر کار میکنید. بفرمایید، در خدمتتون هستید. با درود خدمت شما و بینندگانتان، مثل خیلی از مذهبی که اندیشه با بسم الله صحبتشون شروع میکنن، من ترجیح میدم بگم به نام قانون اساسی نجات دهنده ما ایرانیان در آینده. و همونطوری که خدمتتان قبلا هم عرض کردم، اگر از قانون اساسی شروع بکنیم به تمام مشکلات و مسائل میرسیم دیگه، احتیاج نیست که در یک مورد اسپسیفیک صحبت کنیم. در ضمن من ایراد به آقای دکتر نصر احمدی نگرفتم، ایراد به دیگران گرفتم که ایشان رو منحرف میکنن و ازشان سوالاتی میکنن که باعث میشه ایشان هم چون باید جواب بدن، اینه که از اون مسئله اصلی که قانون اساسی است و ما میخواییم اینه به اصطلاح میشه گفت ملکه ذهن تمام ایرانیان بکنیم خارج میشیم. ما حالا به دوران مشروطه نمیخوام برم، یعنی حدود 100 سال بیشتر ما دنبال قانون اساسی بودیم و حتی این انقلاب 57 ما هم انقلاب قانون اساسی بود، چون خواست مردم استقلال آزادی قانون اساسی بود. حالا این چطوری تبدیل شد به استقلال آزادی جمهوری اسلامی اون بماند. ولی با توجه به این که شما هر مشکلی که الان در ایران وجود داره در موردش صحبت بکنید، میرسید به این که مشکل نبودن قانون اساسی. من از شاید بگم 35 سال پیش و امروز کسی در مورد اون موضوع هیچی و یا اینکه بعدن جنگ نعمته کسی صحبتی نمیکنه. چرا؟ چون طبق قانون اساسی ما اصلا نمیتونیم درش صحبت کنیم. فقط یک بار زمان آقای خاتمی یکی از آیتم‌های قانون اساسی میخواست مطرح بشه و اون آزادی بود، آزادی مطبوعات بود، که یک دفعه طبق قانون اساسی جمهوری اسلامی حکم حکومتی آمد که آقا در این مورد اصلا صحبت نکنید. حتی این توافقنامه اتمی هم شما حالا اسمش توافقنامه توی
زبان‌ها افتاده ولی برجامه، یعنی یک برنامه ایست که آمدن نشستن صحبت کردن، یه تعهداتی از ایران گرفتن که آقا تو نباید این کاره بکنی، اونم گفته چشم این کاره نمی کنم، شما فقط بذارید من زنده باشم. در حالت اونجا من در چند حد کامنتی که نوشتم توضیح دادم که این چیه، یه کار غلطی بود که از حدود اول اینها به خاطر حفظ نظام خودشان که اون هم یکی از آیتم های اصلی قانون اساسی شونه اینه شروع کردن برای یه کاری که مالا همه میگن برای یه تولید برق مثلا، در حالی که تولید برق که بنده خودمم توش هستم، باید یک میلیارد دلار هم میشد یک همچین برقی تولید کرد. البته نیروگاه اتمی 1000 مگاواتیش حدوداً 6-7 میلیارد دلار ارزش داره، نیروگاه گازیش 3-4 میلیارد دلار، نیروگاه گازیش 1 میلیارد دلار میتونن همچی برقی تولید بکنن. منتها این مملکت، این ملت در بند ما متحمل حدودا 100 بیلیون دلار خرج شد که شما به چشم میبینید، یعنی میتونید وزنش بکنید، کیلویی آهنش هم حتی بخواید بپوشید چندین میلیارد دلار میشه، ولی این پالایشگاه ها و این تجهیزاتی که روی زمین بوده شما چشمتان میبینید و 120 میلیارد دلار خرج شده، علاوه بر این که حدود شاید بگم حدود 1 تریلیون دلار توی این 20 ساله به ایران صدمه خورده. خب همونطوری که کسی هیچ وقت سوال نکرد که آقا این کجای این جنگ نعمت بوده، پس فردا هم کسی نخواهد بود که از این آقایان سوال کنه آقا این 1 تریلیون دلاری که خرج کردید برای که 1000 مگاوات برق تولید کنید خب کجا رفته، چطور شده؟ در حالی که اصولا ما اول باید صورت مسئله ره اون چیزهایی که میدانیم اول تعریف بکنیم تا اینکه بتوانیم مسئله رو حل بکنیم که اصلا چرا این نیروگاه، این پروژه اتمی اینها شروع کردن. حالا فکر کنیم از این که حتی در دوران شاهنشاه آریامهر هم دوباره یک خیانت نسبتا کوچیکی، نه به بزرگی خیانت آخوندا در اونجا شد که آقا مثلا والا حضرت اشرف این رفتن یه همچین نیروگاه از زیمنس گرفتن که واقعا زیمنس در این کار تخصصی نداشت نسبت به فرانسوی ها، و اون هم یک سیستم از کار افتاده زیمنس بود که اینا فروختنش به ایران و ایران مشغول شد. خودشون وقتی که آمدن آخوندا گفتن آقا این اصلا به تاغوتی بوده و تازه اون وقت بعد از بمباران ها و تعدیلش داده رفتن دنبال روی خرابه های زیمنس که خودش در اصلا خراب بوده، یک طرح چرنوبیلی روسی گذاشتن که خداوند ملت ایران حفظ بکنه اگر یک زلزله چند ریشتری اونجا نیاد که نه تنها خلیج فارس بلکه قسمت های از ایران هم گرفتار واقعا بدبختی بزرگی خواهد شد. اینها اصولا شما فکر نکنید که آخوندها اصولا ملایان آدمای ساده‌ای هستند، اینا هر کارشان روی حساب و بسیار زیرک هستند و اینطور هم نیست که شما بهشان ایراد بگیرید آقا شما غلط کردید، نه اینا کارشان از نظر خودشان درست بوده. حالا اینجا یک نشانه زیرکی این همینه را در سال حدود 100,000 تا گریجویشن از مدارس فیزیکشان اینا گریجویشن، تو این 100,000 نفر یکی دو تاشان میشه آیت الله و چند تاشان میشه آیت الله خودشما. پس بنابراین اینهایی که به این درجه آیت الله میرسن آدمای ساده ای نیستن که شما فکر کنید بابا اینا کلا سر جان رفته رفتن
فرض کنید یه تریلیون دلار خرج کردن و آخرش هم ریختنش توی آشغال دادن. نه اینطور نیست. اینها همش روی حساب و کتاب خودشون. یعنی بعد از که جنگ تمام شد اینها آمدن، اینم تسلیم خود خامنه ای به تنهایی نیست، اینا یک باند مافیایی هستن، یک حدود 10-20 تا هستن، شاید 40 تا خود علی آقا و 40 نفر اطرافیانش، اینا با هم تصمیم گرفتن که با برای حفظ نظام بیایم همچی کاری بکنیم که هم با یک تیر حتی دو سه نشان زدن. یکی این که با یک پروژه‌ای که میشد با فرض بفرمایید 10 میلیارد دلار هم کارش سر پشه هم آورد، اینها حدوداً 300-400 میلیارد دلار خرج کردن. چرا؟ چون از این بابت حدود 200-300 میلیارد دلار هم این طرف اون طرف به صورت کمیسیون و کمیسیون خیلی قانونی طبق قانون اساسی خودشون، چون اینا هر دزدی هم که میکنن باز طبق قانون اساسی جمهوری اسلامی کار کامل قانونیه، چون اینها حکومت امام زمان هستن و برای آمدن امام زمان باید اینها یک سری به اصطلاح جای اندوخته هایی داشتن. شاید که امام زمان تشریف آورد این اندوخته ها برای پیروزی نهضت ایشان باشه، همونطوری که وقتی که 18 میلیارد دلار با آقای خامنه ای فرستاد که بره سوریه و لبنان ترک آورش داشتن، خدمت شما عرض کردم، بعدن آقای اردوغان آمد که این پول بالا کشید 18 میلیارد دلار، یه توافق کردن که آقا هر موقع امام زمان تشورد 18 میلیارد به آقای امام زمان بدن که مسئله تمام فیصله پیدا کرد و ربح کارش. حالا اینها از این بابت اگر که آمدن یک پروژه فرد بفرمایید 10 میلیاردی تبدیل کردن به 400-500 میلیارد و توش 300-400 میلیارد هم خوردن، در حقیقت اینها اینه سیف کردن طبق قانون اساسی خودشان که بعدا مصرف بکنن. حالا بعد از این همه مدت توی اصل فشاری که غرب اینها آورد که آقا شما نمیتوانید این کار بکنید، چون ممکنه، البته ممکن که نه 100% دنبال قوم هستید، اینا گفتن بسیار خوب، مسئله نیست، مسئله را ختمش میکنن و در این حال اون تمام سیوینگی هم که دارن برای خودشان این طرف اون طرف گذاشتن در دست دارن. و آخرالامر چیزی که کلاهی که میره سر ملت ایرانه، اینها هم چیزی از دست ندادن و طبق قانون اساسی خودشان کارهاشون هم درسته. بنابراین به اعتقاد من دیگه مسئله توافق اتمی باید یک مسئله تمام شده فرض بکنیم، همونطوری که جنگ تمام شد و دیگه هیچ کس سوال نکرد که این 8 سال بدبختی ملت ایران رو نمیدونم میلیارد ها تریلیون دلار هم خرج شد و 1 میلیون که کشته دادیم کجاش نعمت بود، همونطورم 6 سال آینده مسئله اتمی هم حل میشه و ملت برمیگرده به همون حالتی که قبلا داشته. بنابراین این استنباط من از این برجام و زیادم برام مهم نیست که کنگره آمریکا اینو قبول بکنه یا رد بکنه، به هر حال این به همین شکلی که هست باقی میمونه و اینها هم به زندگی خودشان به همین شکل ادامه میدن. این نظر من در مورد قانون، در مورد این توافق یا برجام اتمیه. حالا در خدمت شما هستم که اگر مسئله دیگری باشه به اون بپردازیم در چارچوب قانون اساسی. من ممنونم از شما. نظر شما راجع به افرادی که مثل من فکر میکنن که شاید این در یا پنجره‌ای باشه و اون سالهای آخر حکومت شاه دوباره تکرار بشه، این بار برای آخونده، حالا این آخونده با تجربه‌ای که دارن و با اون زرنگی که هم شما بهش گوش زد کردید و هم با من باور دارم بتونن به اصطلاح از این
مهلک جون سالم به در ببرن، یا اینکه وایسن تا زمانی که خیلی دیر بشه و ماجرای شاه تکرار بشه. نظر شما در این مورد چیه؟ یعنی این چیزی که ما امیدواریم که بلکه اینجوری بشه، شما به ما چی میگید؟ میگید که زهی خیال باطل یا امیدی هست؟ بله نه، صد درصد. اتفاقا کتاب 2020 سقوط حکومت اسلامی اصلا اساسش اینه که اینها بالاخره رفتنی هست، یعنی شکی درش نیست. اینه من با اطمینان خاطر همونطوری که در کتاب 2020 به صورت یک استدلال فنی ثابت کردم که اینها رفتنی هستن. حالا اگر تا اون موقع که ما به کمک فریقانی مثل آقای دکتر نصر احمدی و حقوقدانان جنبش سبز که اولین پیشگامان آوردن قانون اساسی، مطرح کردن قانون اساسی بودن، بتوانیم ملت به اون حد از روشنگری برسانیم که شعارهاشان بشه همون قانون اساسی، استقلال، آزادی، قانون اساسی، در سال 2020 وقتی که اینها میرن ما یک به اصطلاح آلترناتیو یا جایگزین خواهیم داشت که ملت روشنگر، روشن شده باشن و بتونن قانون اساسی جایگزینش بکنن، قانون اساسی مردمی، حالا اسمش بذارید سکولار دموکرات، قانون اساسی که دین از حکومت جدا باشه، قانون اساسی که اصول حقوق بشری توش باشه. بذارید یک موضوع خدمت شما بگم و اون این که چرا اینها رفتنی هستن. اصولا انقلاب ها وقتی پیش میاد، این از گفته های آقای دکتر منصور فرهنگ بود که در یک جمله خلاصه اینه گفتن که انقلابات وقتی پیش میاد که مردم از اصلاح ناامید شده باشن. انقلاب 57 وقتی پیش آمد که مردم ایران از اصلاحات توسط شاهنشاه آریامهر در مورد قانون اساسی ناامید شده بود، هرچند که خب ایشان هم چون زیاد مثل اینها اهل صحبت کردن و اینا نبود، هرچند که آمد و گفت که من پیغام شما رو شنیدم و سعی میکنم که قانون اساسی رعایت بکنم، ولی فایده نداشت. آخوند و اصولا ملا خیلی خیلی زیرکتر از اون چیزی که ما فکر میکنیم. اینها میدانند که انقلاب وقتی پیش میاد که مردم از اصلاح ناامید شده باشه، به همین دلیل که اینها همیشه دیگه اصلاح روشن نگه میدارن. حالا انتخابات چون من و شما و هر آدمی که دو کلاس سواد داشته باشه میفهمه که این انتخابات و این تغییر رئیس جمهور و این برداشتن اون هیچ تغییری نمیکنه، همه شون سر تا یک کرباس هستن، ولی اینها دائم امیدواری میدن به ملت که ما داریم اصلاح میکنیم. اون آخون میره یکی خندان میاد به امید اصلاح، مردم میان 4 سال 5 8 سال وای میسن کو اسلام سلایدن، یکی دیگه میاد 100% عوض میکنن راه، یکی میاد با دولت تدبیر که میخواد چه کار بکنه. اصلاح بهشون نیست، چون در من وقتی که این کتاب قانون سال 2020 سقوط حکومت اسلامی می نوشتم در اونجا استدلال کردم، چون درصد لایک ما در ایران رسیده به 50%، بنابراین دیگه ما در مسیر حرکت هستیم به سوی سال 2020.
ولی یک دفعه 5 ماه پیش معاون استاندار شخصیتی در مقام معاون وزارت کشور میاد تو تلویزیون میگه آقا 90% جوانهای ما بیدین هستن. متوجه حرف من نیست، حرف معاون وزیر کشور جمهوری اسلامی. یعنی خود اینها هم میدونن که مردم دیگه به مرحله لامذهبی رسیدن و الان طبق تمام آمار در گلوب بگیرید اینا، درصد بی اعتقادهای ما در ایران بالاترین در دنیا، برخلاف مثلا آمریکا که مذهبی ترین ملت دنیا هستن، ایران از نمیخوام بگم لامذهبی، اعتقادی کسی نداره. این از این دارم برمیگردن به اصلاحات که اینها دنبالش هست تبلیغ میکنن، چون مردم دست اینا رو شد. اینها دائما دارن الان 36 ساله دارن در مورد حجاب و حقوق زن تبلیغ میکنن. خب شما خود همه ما به چشم خودمون داریم وضعیت اینها رو در رفتارشان با زن میبینیم. آیا اینها امکان شما میبینید که در آینده، در 2-3 سال آینده اینها بتوانند 1 میلیمتر به زنان آزادی بیشتری بدن؟ نه. و وقتی که نصف مملکت که قدرت زن هست و این همه جوان ما، اینها واقعا به اون نتیجه برسن که اصلاحاتی در بین نخواهد شد، بنابراین این دیگه فشار بی برو برگرد 3-4 سال دیگه خواهد ترکید. تمام این استدلالی که من دارم میکنم شاید از 7 سال پیش بود که این کتاب قطور فرستادم خدمت شما، قانون اساسی تنها راه نجات ایران در روشنایی تاریخ، و بعد کوچیکش کردم، خلاصش کردم در روشنایی تاریخ با خلاصه از تاریخ، و قانون اساسی حقوقدانان جنبش سبز هم اونجا زمیمش کردم، فقط به خاطر اینه که مثل دفعه قبل کلاه سر این ملت نره. وقتی که انقلاب میشه که حتما خواهد شد، ای برو برگرد، حالا این سال 2019 خواهد بود یا سال 2020 خواهد بود، هرچون در اون موقع باید ملت دنبال یک قانون اساسی، یک پیشنویس قانون اساسی در دستشان باشه. شعار ملت نباید مرگ بر این مرگ بر اون باشه، شعار ملت باید استقلال، آزادی، قانون اساسی باشه. در اون صورت هست که اگر که توی بلبشوی انقلاب، اسمش بلبشوی نمیدن، در اون هیجانات انقلاب یک سری افرادی آمدن دوباره، البته نه به زیرکی این آخونده، شاید با قدرت‌های قهری توانستن خودشان تحمیل بکنن باز به ملت ایران، دوباره قانون اساسی خودشون بیارن. بنده خدمت شما بهتر از هر کسی دیگری میدونید که من اون چندین از این شوراها و نمیدونم جبهه ها و همبستگی ها و نمیدونم گروه ها بودم، با همه شنم رفیقم، از چپش بگیرید تا راستش، هر جایی هم که رفتیم به من فرصت صحبت کردن داده شده، گفتم آقا من چیزی که از شما میخوام قانون اساسی که شما بهش معتقدین چیه که من بگم که آقا من دنبال شما میدوام. همه من آدمانی بسیار تحصیل کرده و دکترای نمیدونم فلان و اینا و این برابر، نه آقا قانون اساسی باید مجلس مؤسسان تایید. آقا اول شما باید به ملت ایران هم رفت گفت قانون اساسی سال 1306 نیست دوران مشروطه را شما رعایت بکنید، بعد به علت اینی که یک عده اهریمن آمدن این قانون اساسی به ملت انقلاب دزدیدن، ما گرفتار این قانون اساسی، این بار نگذارید دوباره کلاه سرتان بره. به همین دلیلم هست الان قانون اساسی آقای دکتر نصر احمدی، من در وبسایت unitediranian.com که همون و هم
در چمن آرا دات‌نت هر دوی اینها قانون اساسی ایشان گذاشتن. البته خود آقای دکتر نصر احمدی هم بارها گفته که آقا این قانون اساسی نیست که من میگم باید این قانون اساسی بشه، این یک پیشنهاده که شما برید بخونید، ایراد بگیرید، با من صحبت بکنید، حرف بزنید و ما توی این 3-4 سال آینده اینقدر در مورد قانون اساسی صحبت بکنیم که وقتی که دیگه اجتماعی ایران ترکید ما بدانیم جایگزینش چه خواهد بود. این حتما مثلا با خود آقای دکتر نصر احمدی صحبت کردم، ایشان رفته یک کتاب 150 صفحه‌ای در مورد قانون اساسی نوشته که شما میتونید از وبسایت هایی که خدمتتون عرض کردم وبسایت خودشان هم دانلود بکنید، مطالعه بکنید. احتیاج هم نیست که حتما کتابشان رو بگیرید چون ایشان هم فروشنده کتاب نیستن به اون شکلی که خیلی هم ممکنه دنبال این بیزینس باشن. ایشان میخواد این پیام به ملت ایران برسن. من با ایشان صحبت که ایشان این کتاب 150 صفحه این نوشته، بنده در یک صفحه گفتم آقا من معتقدم باید این 9 ماده ای که در وبسایت unitediranian.com هست، این 9 ماده هم در قانون اساسی گنجانده بشه. حالا بابت همون 9 ماده من در مورد یک مادهش با ایشان یک بحث شاید 5 دقیقه 6 دقیقه ای داشتم و آخرش هم توافق نکردیم، ولی این دلیل نمیشه که من و آقای دکتر نصر احمدی توافق نکنیم. ایشان 10 سال از من سنن جوانتر هستن ولی 40-50 سال از من از نظر معلومات و دانش و این چیزا پیرتر هستن. من احترام و زیادی برایشون قائل هستم. این موضوعی است که ما سعی میکنیم و بنده خودم دارم میگم که فقط و فقط مردم روشن بکنیم در مورد مشکلاتی که خواهند داشت و بتوانیم این مشکل برای آینده ایران حل بکنیم و اون فهم و درک قانون اساسی. بسیار ممنونم از شما، خیلی قشنگ شما توضیح دادید که یعنی خود حکومت این اصلاح طلبا رو در حقیقت میگن، بعض وقتا میگن اپوزیسیون، پوزیسیون میاد اپوزیسیون میسازه مصنوعی، یعنی شما باورتون به این هست. همین الان که با شما صحبت میکنم وایس آف امریکا خبری رو گذاشته روی وبسایتشون که یک مقام ایرانی از خرابکاری در تأسیسات غنی‌سازی این فردو هست، مثل که بعضی ها میگن فردو، بله خبر داده. شما چیزی در این مورد میدونید یا نه؟ چون این خبر خیلی جدید بود، مال امروز هست. نمیدونید؟ اصلا به شما عرض کردم 1 تریلیون دلار خرج یک پروژه احمقانه شده که باید بریزنش رو دریا، بتون بریزن رو. حالا ما دلمون رو خوش بکنیم، بختمون رو صرف این بکنیم که آقا این تصویب میشه تصویب نمیشه، کی موافقه کی مخالفه، هو کرز هلری کلینتون، هو کرز، چه فایده داره در مورد این صحبت پس کردن. ما باید آینده نگاه کنیم. آینده ما اینه که این رژیم خواهد کوکید، این رژیم خواهد رفت، ما چی رو میخواییم جایگزینش بکنیم؟ ما یک رژیمی میخواییم مبتنی بر قانون اساسی پیشرفتهی که یک ادعا آدم های فرهیختهی مثل دکتر نصر احمدی و قانونداران جنبش سبز آقای شجاع دنبال این کار هستن و ملت بفهمن دردشون چیه. دردشون فلان آخون نیست. امروز آقای خامنه‌ای به قول آقای رنگارنگ اصلا معتقده که آقای خامنه‌ای مدت هاست مرده. یکی از چیزه فرقی نمی کنه چه ایشان باشه چه یک آخوند آنوسی دیگه باشه، هر چی باشه هیچ فرقی نمی کنه. تا زمانی که ما در مورد قانون اساسی نتوانیم ملت روشن بکنیم. بسیار ممنونم. یک نوشته ای رو شما روی فیسبوکتون گذاشتید دیروز در رابطه با عصر پسا خشکیدگی هست. هم من هم شما میدونیم که در طی طول به اصطلاح عمر کره زمین یه جاهایی قبلا آب بوده خشک شده، یه جاهایی خشک بوده الان آب آمده و ایستاده و اینها، ولی نگرانی در ایران مخصوصا در
شهر تهران خیلی زیاده، به دلیل اینکه به اصطلاح مهندسی بیرویه برج‌سازی، نبودن فضای سبز، جایی که آبها به اصطلاح بتونن تخلیه بشن در مواقع بارندگی و اینها. و یکی از مشکلاتش اون موضوعی بود که مترو تهران رو آب گرفت و اینها. نظر شما چیه و به نظر شما ما مردم معمولی چی کار میتونیم انجام بدیم که به اصطلاح کمکی کنیم به این موضوعاتی که اگر اتفاق بیفته جان هزاران نفر، شاید هم میلیون ها نفر، چه در ایران چه در تهران به اصطلاح به خطر میفته. عرض کنم این موضوع که مطرح فرمودید این هم دوباره تازگی نداره. عرض کنم دفعه قبل بود من به شما داشتید در مورد قانون اساسی صحبت میکردید، میگفتم به اعتقاد من، البته وقتی که دولت تدبیر آمده بود رو کار، برای اولین بار دوباره این مطرح کرد، گفتم آقا بهتره شما پشت سرتون به جای اون مناظر، مناظری از این خوشسالی توفانهای شن و زاینده رود و در ارومی و این ورومبر بذارید که مردم بفهمن که ما یک بدبختی سرمون آمده بزرگتر از این پروژه اتمی و از بین رفتن $1 تریلیون صدمه به ملت ایران. ببینید مثلا این خدمت ها میگم، یه موقع از شما میگید که یک دوست وقتی که میاد خانه میبینید که خیلی آهسته میاد صندوق مثلا پولی باز میکنه، جواهرات بر میداره خیلی آرام بدون که هیچ چیزی از بین ببره، از خانه میره بیرون میگه که دزدی کرده. یه دزد دیگه هست که اصلا شما نمیتونید اسمشو بذارید دزد خرابکار، یارو میاد همه چیزی که بر میداره هیچی، خانه رو نابود میکنه و میره بیرون. بنده اصلا و ابدا نگران $1 تریلیون دزدی های اینها نیستم، همونطور که خودشان گفتن $700 بیلیون. آقای نوبخت معاون آقای رئیس جمهور روحانی 6 ماه پیش بود گفت که ما $700 میلیارد ما اصلا گم شده، گم شده. بالاخره این ملت وقتی که دوباره مردم روی کار میان، قانون اساسی درست حسابی خواهند داشت. شما باور کنین ظرف 5 سال تمام این مشکلات حل میشه و ایران دوباره همون گلستانی میشه که قبلا بود. ولی بلایی که اینها از 20 سال پیش بعد از جنگ سر ایران آوردن که بنیانگذارش همین آقای رفسنجانی بیزنسمن بود، اصلا جایگزین شدنی نیست. اینها آمدن از دشت مغان بگیرید که همین آقای وزیر کشاورزی که من خیلی خوب میشناسم ایشان، آقای کلانتری که اون موقعی که من ایران بودم ایشان اصلا همش میرفت دشت مغان، یه دشتی درست کرده بودن همه الان از کشاورزی آذربایجان اینا خوش کرد، یعنی دریاچه ارومیه رو خوش کرد، اینقدر سد زده، اینقدر بودیاش قد کردن، چاه زدن این طرف اون طرف. میایید میرید این صنایع مزخرف آب مصرف کنی که توی اصفهان درست کرد، بعد روی این سد کارون زمان شاه فقط 1 سد گذاشته، همین خانم ابتکار که امروز داره به عنوان متخصص انوایرمنت، حالا این شاه فقط یه مترجم دانشجوان پرو خط امام بوده، یه دختر 20 ساله بود اون موقع مترجم بود، حالا شده برای ما متخصص، با 36 ساله در کارای انوایرمنت داره، بعد از 36 سال شما یه لیسانس انوایرمنت هم باید گرفته باشین، پدر صاحب مملکت در بودین. کارون 1، کارون 2، کارون 3، بعد سد گزوند. بابا بری این داستان هایی که استادای دانشگاه ما، حالا من چون یکی از کارامون کار انوایرمنتالی بود در تبدیل آشغال به برق و به علت تماسی که با یک استادای دانشگاهی داشتم، درد دل اینا رو میفهمیدم، اینها داد میزدن، فریاد میکردن، گریه میکردن که آقا نکنید این کاره،
آخه بی انصافا شما به خاطر از بین بردن قبر کوروش میرین سد گتبند درست میکنید به عنوان اینکه سد کشاورزی، هیچ ارزش کشاورزی هم نداره سد سیون، معذرت میخوام. بعد میاد همون سد سیون این تالاب نزدیک شهر شما را خوش کرد. تمام این کارهایی که اینها کردن، الان مسئله آبهای زیرزمینی ما یکی از مسائلی است که اصلا درست بشه دیگه نیست. یعنی اینکه اگر تمام این سد رو شما خراب کنید، شاید 10 سال 20 سال باید طول بکشه که دنیا وارد یک سیکل دیگری از بارندگی بشه، شاید آبهای زیرزمینی ما از بین نره، یعنی برگرده به اون حالت 50% گذشته. آتش سوزی های جنگل ها به چه دلیل هست؟ حالا منهای آتش سوزی های عمدی خودشان که میرن جنگل ها رو میسوزنن برای خانه سازی و اینا، ولی آقا جان در آمریکا وقتی که یک آتش سوزی توی جنگل میشه میبینید بعد از 10 سال 12 سال که جنگل دوباره رشد میکنه. چرا؟ چون همون دانه هاشون که میفته زمین به خاطر اینکه در زیر زمین منابع آبی هست خودشون میرسنن از اونجا تغذیه میکنن، دوباره درخت ها سبز میشه. در زاگرس ما که تمام جنگل های اصلی ما بوده، از اون بالا بگیرید از آذربایجان بیایید تا اصفهان و شیراز و بیایید به لرستان و خوزستان برسید، اینا همه چیز نابود کردن با این چاه ها و در سدهای بی خود بی هدف، فقط و فقط به خاطر اینی که بقول آقای رفسنجانی خب بعد از جنگ بود ما دیدیم که ما هم وسیله داریم هم این سپاهی ها بیکار هستن، گفتیم بریم چه کار بکنیم؟ بچی بریم سد بسازیم. بابا ای کاش این درآمد نفته که حدودا 1 تریلیون دلار بوده توی این 10 سال گذشته اصلا میدادن به اینا، تقسیم میکردن، میگفتن آقا برید خانهاتون بشینید و برید اروپا تفریح بکنید، کاری به کار این مملکت نداشته باشید. منتها اینا آمدن یک پروژه های علکی برای خودشان درست کردن که چیه، از اون 50% چه بتوانن کمیسیون بگیرن برن تو حساب‌هاشون تو کانادا و نیوزیلند و نمیدونم اندونزی و این طرف اون طرف بذارن، از اون طرف هم بیانی میشه سد گتبند. الان هیچ راه حلی، تنها راه حلی که سد گتبند در خوزستان داره که این ریزگرد ها از بین برن اینه که این دینامیت بزنن این از بین ببرن. بعد تازه حالا خانم ها آمدن خانم ابتکاری دارن یه لوله میکشن برن آب از کجا بیارن، یه کارهایی میکنن درست حالت همون دزدیه داره که آقا این صندوق ما باز میذاریم خواهش میکنم بیا این پوله رو بردار برو دیگه، زندگی ما رو خراب نکن، این خانه رو از ریشه از بین نبر. این دزدی اینا فرق میکنه با دزدی اون دزده، یعنی اینا علاوه بر دزدی همه چیز نابود میکنن. حالا در همون چیزی که در فیسبوک من هست، داستان آقای رستم قاسمی من نوشتم، بیشتر هدفم اون بود به خاطر اینکه این موضوع تالابی که در خوزستان باعث این ریزگرد ها شده و خشک کردن کار نفتی که روش کردن، بعد من میخواستم یه کامنتی روی اون بذارم که این آقای رستم قاسمی چه کاره بوده، از قول خودم هم ننوشتم، نامه یکی دیگره که از یکی از وبسایت هایی که در ایران بوده اونو چاپ کردم که آقای رستم قاسمی متولد سال 1341-42 کارش با آشپزی شروع میکنه، آشپزه ایشان، اصلا قیافش بکنی خپل مپل آشپزیه، آشپز بوده تو جبهه جنگ هم که میره حالا لباس سرداری میپوشه و جبهه چه بابا آشپز بوده پشت جبهه جنگ با مر آیت اللهی که میرفت توی جبهه یه چرا کباب و آب پوشتی بهش میداد، خلاصه همه نمکی میگه که بعد از جنگ آقا رو میان میکنن فرمانده خاتم الانبیا، قرارگاه خاتم الانبیا میدونین چیه؟ یعنی همون ارگانی که تمام کارهای اجرایی مملکت بعد از جنگ اینا داده شد، از موبایل فون گرفته تا فرودگاه تا نمیدونم سدسازی، اینا
این آقا که یه آشپز بوده کردنش خاتم الانبیا. آقای احمدی نژاد اینه میکنه وزیر نفت، که واقعا وقتی جلسات اوپک شد و این بابا اصلا وارد شد آدم خجالت میکشید، اصلا خجالت میکشید در یه موقع آقای آموزگار، دکتر آموزگار که بعد از انقلاب مثلا میشه یکی از مدیران بانک های معظم ژاپنی، یک همچین شخصیتی حالا جاش داده به این آقای آشپزه، که البته خب ایشان یه 7-8-10 سال توی خاتم الانبیا بوده، حالا شده وزیر نفت، ایشان میاد تو اوپک مثلا سخنرانی بکنه. حالا شما ببینید دیگه آشپز وقتی میخواد سخنرانی توی اوپک بکنه دیگه بکنه، خب میشینن تو هیئت دولت آقای احمدی نژاد، وزیر نفتش ایشان و وزیر نفت و مشاور نمره یک آقای احمدی نژاد. آقا که ما در اونجا نفت زیادی داریم، باید بریم این تالاب ها را خشک بکنیم. آقا تالاب ها را خشک کردن، داستان خشکسالی تالاب های خوزستان اینا خشک کردن که برن اونجا چاه نفت بزنن. پدر آموزیده این همه شما چاه نفت دارین، یه برای چی کار با اون دارین؟ این حالا مسائل انوایرمنتالیشو بذارین کنار، که الان دارن میگن که یه خورده رودها را باز کردن، چهار بستن که داره تالابه به اون حالت اولیش برمیگرده. دوباره یه نکته دیگه همین الان شما یادم انداختید، یک نقشه‌ای در استاد دانشگاه کالیفرنیا اسم شریفش یادم رفته، که اون هم یکی از افراد دوستان آقای مهندس شاه دوسته خدا بعد این موقع آدم اسامی یادش میره، ایشان یه نقشه ای از مراکز خشک شده ایران نشان داده که اینها در مراحلی هستن که اصلا کشاورزی نابود شده. تمام اون نقاطی که روی این نقشه قرمز شده در شعاع 200 کیلومتری مراکز اتمی ایران. آقا جان این سنتریفیوژی که با این سرعت داره میچرخه که اورانیوم 250-258 از هم جدا بکنه با این سرعت میکره، این احتیاج داره خنک بشه و اینها چاهای هزار متری اطراف این مراکز اتمی زدن. تمام کشاورزی عراق اینا نابود کردن، اطراف اصفهان اینا نابود کردن، هر جایی که فقط به خاطر اینکه آب بکشن. یعنی دارم میگم این تعطیل شدن این برنامه اتمی یکی از خاصیتش اینه که در این چاه ها لاغت بسته میشه که اینقدر ما مصرف آب بیهوده نداشته باشیم. حالا ما دارم میگم که آقا مردم باید مصرف بکنه، آقا چاه هایی که اینا برای کارهای اتمی زدن و بارز شدن که اینها اینقدر آب بیمورد مصرف بکنن و کشاورزی نابود بشه، اصلا باور نکردنیه. و چی دیدم که در فیسبوک من هست، واقعا قابل خواندن و توضیح. بعد شما یک تلویزیون مردم دارین، ما هم که نمیتونیم حرفی بزنیم که صدا منو به جایی نمیرسه، یه فیسبوکی داریم، بعضی موقع یک اخباری هست میذاریم با یک نتیجه گیری که خودمان فکر میکنیم. و اینم دوباره برمیگرده به حسابشم بکنین قانون اساسیه، ملتی که مطبوعات نداشته باشه، مردم آزادی صحبت کردن نداشته باشن و طبق قانون اساسی حق صحبت کردن نداشته باشن، نتیجهش همینه که شما میدید. بسیار ممنونم از شما. شما یه مقداری کم لطفی میکنید، تلویزیون مردم مال شما هم هست، هر وقت که موضوعی باشه که لازم بدونید با دوستان صحبت کنید، به قول معروف توی آمریکا میگن که اینجا اوپن دور پالیسی داریم، در باز هست. و امیدوارم با پایان گرفتن تابستون ما بتونیم از وجود شما بیشتر استفاده کنیم. هر وقت که مطلبی بود، موضوعی بود
هم از تلویزیون مردم هم از فیسبوک ما میتونید استفاده کنید. بازم از اینکه با ما بودید ممنون متشکرم. اگر حرفی دارید با بینندگان بفرمایید، اگر نه از حضورتون خداحافظی میکنیم به این امید که باز هم با شما باشیم در آینده بسیار نزدیک. من فقط میتونم در یک کلام خلاصه بکنم که تا اونجایی که میتوانید در مورد قانون اساسی صحبت بکنید، چون تمام گرفتاری و بیچارگی و درماندگی ما فقط به علت قانون اساسی است. همین. خیلی متشکرم از لطفتون. بسیار ممنونم، به امید دیدار شد. خدا نگهدار. دوستان عزیز، با آقای مهندس سهراب چمنارا بودیم. فیسبوک ایشون خیلی ساده، سهراب چمنارا، و وبسایت ایشون chamanara.net، و با ایشون در تماس باشید. مقاله‌ای رو که میذارن خیلی کوتاه و مفید و مختصر منظورشون رو اعلام میکنن و شما هم میتونید اونجا با نوشتن یا گذاشتن کامنت یا مسیج پیام مستقیما با ایشون در تماس باشید. منم امیدوارم که بیشتر ایشون رو داشته باشیم و بتونیم از وجود افرادی مثل آقای سهراب چمنارا استفاده کنیم تا از برخورد این عقاید شما بتونید نتایج بهتری رو بگیرید. ضمن این که به شما پیشنهاد میکنم همونجوری که آقای چمنارا هم گفتم، قانونهای اساسی که پیشنویس شدن، یکی دوتام نیستن، چند تا هستن، ولی همشون یه چیزو میگن. به خاطر همین منظور آزادیه، منظور اینه که همه بتونن اون به اصطلاح عقیده خودشون رو ابراز کنن بدون هیچ اینکه هیچ نگرانی داشته باشن. اینها رو بخونید، اگر انتقادی به نظرتون میرسه با این دوستان تماس بگیرید. من فکر کنم وقتی شماها تماس بگیرید اینها خوشحال میشن، حاصل کارشون رو دریافت میکنن. هیچ کدام از اینها فکر نمیکنن برای پول یا به دست آوردن پول کتاب نوشته باشن، چون همه میدونیم که وقتی رو که میذارید برای نوشتن کتاب، پولی رو که خرج کنید برای پابلش کردنش و اینها، هیچ وقت اون هزینه ها بر نمیگرده، مخصوصا در جامعه ایرانی، مخصوصا حالا که دیگه ما تنبلتر هم شدیم و همه چیز رو آماده و فوری میخوایم روی فیسبوک در عرض یک دقیقه. همینجا از شما هم خداحافظی میکنم و ویدیویی رو ساختیم به کمک بهروز از کانادا، 94 دقیقه است و اون رو بعد از برنامه آقای اجلالی به شما نشون میدیم و فعلا چند دقیقه رو ببینید و برنامه رو پی بگیرید. لطفا تلویزیون مردم رو به دیگران هم معرفی کنید، از فیسبوک مردم تیوی دیدن کنید، و اگر شما هم مطلبی، ویدیویی یا موضوعی رو دارید که مایل هستید با دیگران در میون بذارید، با هزینه بسیار کم، بعضی وقتها حتی بدون هزینه، اگر مطلب خیلی جالب باشه میتونید اینجا منتشر کنید و به اصطلاح دوستان هم از نظرات شما آگاه بشه. بارها گفتم این خیلی مشکله که شما بتونید 7000 نفر رو یه جا جمع کنید. فعلا اینجا 7600 نفر هستن و ما با تکنیکایی هم که بلدیم فقط نمیذاریم اونجا اگر کسی اونجا رد شد ببینه، برای این دوستان یکی یکی ارسال میکنیم و اون رو هم به شما نشون میدیم، نتایج رو هم میبینید که وقتی یه پروگرامی میذاریم اونجا بیش از 1000 نفر رفتن. دوستان باور کنید 1000 تا ایرانی رو نمیخوام بگم مجبور کردن، ولی تشویق کردن به این که بیان یه عکسی رو فقط ببینن و برن خیلی کار مشکلیه، ولی ما تونستیم کار رو انجام بدیم و اون به غیر از این که با کمک شما دوستان بوده باشه چیز دیگه‌ای نبوده. پس همینجا جا داره از شما هم تشکر کنم و باز هم از آقای چمنارا ممنون و متشکرم. امیدوارم در آینده بتونیم ایشون رو بیشتر داشته باشیم. بریم تا چند دقیقه دیگه با آقای حسن اجلالی باشیم و همونجوری که گفتم تلویزیون مردم رو لطف کنید به دیگران هم معرفی کنید. آقای چمنارا هم اگه صدای ما رو میشنوه خداحافظی میکنم و به امید دیدارشون. خدا نگهدار. خب این دوستانی که روی یوستریم عذر میخوام، یه مقداری من مثل که اشتباه کردم، یوستریم رو میخواستم قطع کنم، اول برنامه خودمون رو
عوض کردم، ولی خب اشکالی نداره. از دوستان یو استریم خداحافظی می‌کنیم. یو استریم وقتی که میاین اگر برنامه شروع نشد ویدیو اونجا هست، خودتون میتونید با کلیک کردن شروع کنید، ولی اگر یه چند ثانیه‌ای صبر کنید اونا همچین که یک آگهی به خوردتون دادن بعد برنامه شروع میشه. مرسی، خدا نگهدار، به امید روزهایی بهتر و آینده‌ای روشن‌تر.